تهران زیبا که هر کجاش خاطره داری، با یه خیابون قدیمی مثل شبای لال زاری. با این همه خاطره با هم چند تا سیگار باید تموم کرد. بغض شب نبودن تو توی کدوم کافه حروم کرد. به زخمی که مونده رو قلبم بگم ببخشید آخریشه. دیرونه کردی هرچی ساختم چیزی دیگه درست نمیشه. به زخمی که مونده رو قلبم بگم ببخشید آخریشه. دیرونه کردی هرچی ساختم چیزی دیگه درست نمیشه. به نام خداوند عشق و هنر میزبان شما هستیم در برنامه اینترنتی 11 یا همون 11 خودمون. در خدمت دو هنرمند گل دوست داشتنی هستیم، ژینا کلانتری و حسین استیری عزیز. خیلی خوش آمدین. عزیز دلی. مرسی، ممنونم لیلا جان، قربان شما. مرسی از دعوتتون. مفتخریم به اینکه در اینجا حضور دارین. میخواستم ببینم که اول از همه تیزر برنامه رو دیدین یا نه؟ بله من دیدم. دیگه میدونید چه خبره دیگه؟ بله. من پذیرفتین دیگه، آماده این دیگه. بله امضام دادیم. امضا هم دادی. استرس حسین؟ نه اصلا نداری؟ قیافت استرس داره. نه والله. ژینا تو چی؟ نه همش خوب. ژینا تا حالا جلوی دوربین قرار گرفتی برای مصاحبه؟ برای مصاحبه نه. اوه بد جایی هم اومدی. آره فکر میکنم. حسین هم که ماشاءالله درو کرده دیگه تو مصاحبه. نه. چند سال مصاحبه نداشتی حسین تصویری؟ من فکر میکنم آخرین مصاحبه‌ای که تصویری داشتم خیلی فکر میکنم 10 سالی هست، 10-11 سال. پس افتخار دادی که در اینجا بزنی. خواهش میکنم عزیزم، مرسی از دعوت شما و امیدوارم که دقایق خوبی رو در کنار هم داشته حتما همینطوره، اصلا دقایق خیلی خوبی در انتظارتونه. خب ژینا خانم اصالتا کجایی هستی؟ تهران. این الکیا؟ آره نه واقعا دیگه. پدر و پدر تو همه تهران. صادرم از تهران. ژینا اسمت کردی نیست؟ اسمم کردیه. خب چرا؟ کرد نیستم ولی اسمم کردستان به دنیا اومده شد. مثل که حسین میدونه. دروغ نمیگه که ژینا؟ یعنی پدر بزرگ و مادر بزرگ و اینا همه تهران؟ همه تهران. خب خیلی هم قشنگ. ژینا یعنی چی؟ ژینا به کردی زندگی بخش. اسم یه گل فرانسوی هم هست. همون گل منه پس. آره. ژینا این زنگه کجاست؟ درسته، پس معنی اسمشون بوده. من نمیدونم اینو. به خیلی هم عالی. خب حسین اصالتا کجایی؟ من راستش نمیگم. چرا؟ چون که تو MITV که بودیم یه بار گفتم که باربود بوده که یکی از برها موجوده بسیار تواناه گفتش که شما کجایی؟ گفتم ما اصالتا مشهدی هستیم، یعنی پدرم و پدر بزرگ همینی که شما میگی. درست. بعدش هر کی رسید گفت خب چند سال از چیز مشهد اومدی تهران؟ خب چه ایرادی داره؟ نه ببینید میدونید اصلا ایرادی نداره، اتفاقا باعث افتخاره، ولی اینکه بدونن که وقتی کسی حقیقتی رو میگه و اونو درست درکش کنن و به حقیقت دامن نزنن و یه سری حاشیه‌های خیلی بد درست نکنن، این خیلی مهمه. واسه همین باعث میشه آدم عمدن بعضی موقع مجبور دروغ بگه. واسه همینم که امروز اومدیم توی برنامه شما، اومدیم خودمون رو یه خورده به چالش بکشیم بعد از چند سال، یعنی بله. ببینیم که جرأت یا حقیقتمون درسته، هنوز کار میکنه یا نه. خیلی هم عالی. ولی خب حقیقت رو به شما گفتم ولی نمیگم کجایی. دیگه معلوم شد دیگه. بگو تهران. خود شخص متولد تهران. آره دیگه، خودم که تهرانم، مادرم و پدرم کلا چون فامیلی ازدواج کردن که
در قید حیاتم نیستن. درود بر مردم مشهد عزیز، خیلی هم دوست داشتنی ان مشهدی‌ها. مرسی. خب گل من، حالا شماست که استرس داری آجینا، چشمات یه جوریه. نه. چرا سعی میکنی استرس به ما بدی؟ میدم که تو آیتمای بعد استرستون بره. این اصلا این بیوگرافی خیلی ساده است، داریم صحبت میکنیم. من نرسیدیم صندلیمون یه خود مشکل مبل. من سعی کردم که بهترین صندلی رو برای شما بذارم، اصلا بهونه کنم صندلی داغ الان نشستین دار. دقیقاً. خب عزیزم، تحصیلات تو چه رشته‌ای فعالیت کردی؟ من تئاتر خوندم، تئاترم کار کردم، کار تصویرم کردم، ولی دیگه از یه جایی به بعد نه دیگه. چرا؟ ممنوع شدم به خاطر یه فیلمی که پخش شد، ممنوع شدم، منم دیگه پیشو نگرفتم. خب اینو اینجا نگه دار، تو به آیتم بعد بهش میپردازیم حتما سر این موضوع. یه بحث دوتایی ما خواهیم داشت. حسین تحصیلات چطوریه؟ حرفه موزیک از کجا، چه سالی؟ نه تحصیلات اصلا ربطی به موزیک نداره. حقیقتش خود من کار و ورزش و تحصیلاتم شبانه تموم کردم، لیسانس مدیریت دولتی. و اینکه دیگه چی؟ موزیک از چه سالی وارد موزیک شدی؟ موزیک خب به هر حال دیدین دیگه، از همون بچگی تو دوران دبستان، تو حالا قرآن سرود و اینا، قرآن سرود و قرآن و حالا تو دعی فجر و فلان، یعنی اینجور برنامه بود. اومدیم تو منطقه، بعدش گروه کور، بعدش هم اومدم مجوز وزارت ارشاد گرفتم. اون زمان یعنی مجوز همه مجوز داشت در اون زمان؟ بله 3 تا آلبوم مجوزدار دارم من. 3 تا آلبوم دادی کلا؟ اون زمان آلبوم بود دیگه. اسم آلبوم چی بود؟ اولیش سال 82 نمک نداره دستم بود، سال 84 مجرم و سال 94 احساس خاص. احساس خاص. به به، خیلی همکاری داشتیم، ما خیلی همکاری قشنگی بود. بله. خب عزیزم، شما ژینا جان چند تا بچه‌ین خواهر برادر خانواده؟ من یه برادر دارم، ژوبین، 5 سال از من کوچیک‌تره. چه اسم قشنگی دارین شما. ژوبین یعنی چی؟ ژوبین که به معنی سرنیزه. اسم تاریخیه. آره تاریخیه. بعد چند سالته ژینا؟ متولد چه سال مایی هستی؟ چه سالی؟ خب من برادرت 5 سال کوچیک‌تره چجوریه؟ اون خوبه. 21 دی 58. 21 دی ماهی هستی؟ بله. تولد پیشاپیش مبارک. مرسی. دی ماهی خیلی شیطونن ها. مرسی. شما هم دی ماهی. حسین هم دی ماهیه. حسین تو هم متولد 58 درسته؟ 9 دی 57. 1 سال تفاوت داریم با هم. خب خوبه، ردای سنی یکسانی رو دعوت کردیم. آره دیگه، دوستای قدیمی هم هستیم. بله. خیلی هم دوست قدیمی هستین شما از قدیم؟ خیلی زیاد. بله. چجوری بوده این آشنایی؟ برای یه تئاتری دوست من میخواستن که مثلا یه سری بچه‌ای که توانا هستن تو کارشون، من ژینا رو معرفی کردم و ایشون هم اونجا بازی کرد. و یعنی اونجا بازی کرد که این مسئله آشناییمون از جای دیگه است، یعنی از یک جایی تو اسباب موزیک. شما اصولا دیدی که مثلا ما میرفتیم تو قبلا، البته خیلی استودیو باب بود، الان حالا استودیو هم زیاد شده تو خونه ها هستن و بچه ها کار میکنن. میرفتی استودیو، خب خیلی ها کار میکردن و اینا. بعدش همین چیزه. یک روزی اومده بودن یه دکلمه رو ضبط کنن واسه خودشون. دکلمه؟ بارکلا. خب. چه جالب، یادم نمیاد خودم. واسه 20 خورده ای ساله. خب آره. الان هر کی ما رو میبینه میگه چقدر تغییر کرد. میگم خب بابا آره، سن به هر حال میره بالا، 20 خورده ای ساله، 18 ساله مثلا اون از آلبوما که میگذره. تغییر خوب یا تغییر بد حسین؟ نمیدونم چیو میگن. وای اصلا تو اون آدم نیستی، تو اصلا یکی دیگه. حتما ظاهره دیگه، ظاهره. خب هیچ کسی 20 سال قبلش های 20 سال بعدش نیست. خب والا نمیدونم. همه انتظار فریز شدن دارن انگار. پس شما در حرفه شاعری هم ورود کردی؟ نه. چرا دیگه رفته دلنوشته‌ای می‌نویسی دیگه خورده. حالا بگو به لیلا، چون شما یه ترانه‌سرایی جلوی شما میخواد ارزندام. ببینم چه جوریه. یه چند تا دکلمه شاید بهت دادم. نه اشتباه نگرفتی منو عزیزم، فکر کنم دیگه اشتباه گرفتی اصلا. من نبودم، اون یکی دیگه بوده. نه من شعر نگفتم اصلا، نمیگم شعر. نه دوستای شاعر زیاد داشتیم، ولی نمیدونم حالا خودت بود یا چیز. برای اونجا آشنا شدیم، نمیدونم دیگه برای اینجوری بود یادم میاد. حالا اونو بعداً تهش شده خانه ترانه رو میگی؟ آره اونجا
یادم نمیاد. رابطه دوستانه بوده دیگه، این آشنایی رابطه دوستانه بوده دیگه، چیزی فراتر از این نبوده که بوده؟ نه بابا قطعا دوستانه بوده که 20 ساله هستش هنوز. آره ما رابطه داریم 40 ساله هست هنوز، رابطه دوستانه نبوده. بله. حالا من بعدا معرفی میکنم بهتون. پشت کارهای خوبی داشت. ببین حرف داری در میاری لیلا جونا. نه دارم دوستانه من بوده اینجا دیگه. شما اینجا رو در رو دارم میپرسم، پشت سرتون که نمیام که، دارم خودتون میپرسم. نه ببین میدونی حالا تو هر کاری فکر میکنم دوستان اگر با هم دیگه یه مقدار هوای همدیگر داشته باشن خیلی بیشتر ما کارامون تو ایران. چقدر هوای ژینا کلانتری داشتی؟ من تا جایی که از دستم بر بیاد، نه ژینا تنها، اون دوستای خوبی که چه پسر باشن چه دختر باشن فرق نمیکنه برام، کاری که از دستم بر بیاد واسهشون انجام میدم. خیلی هم عالی، دوستیتون همیشه بمونه برام. مرسی. با آیتم دوم، آیتم انکار، در خدمت شما هستیم. بچه‌ها میدونید این آیتم چیه؟ نه نمیدونید. من هیچی رو باور نمی کنم، مدلم همینه. یعنی تا یک جوری به من ثابت نکنید که یک موضوع حقیقت داره یا نه، من حالا که باور کنم. یک زنگ بچه‌ها به شما دادن توی دستتون، فقط در هر آیتم یک بار اجازه دارین این زنگ رو بزنید. چه زمانی؟ زمانی که دیگه خیلی عصبانی شدین یا بالعکس خندتون گرفته یا یه جایی اصلا نمیتونید ادامه بحث رو توضیح بدین. ولی اینطوری نباشه هرچی میپرسم هی اینو بزنید و نکنید. اینطوریه. بله. دیگه سوء استفاده نکنید هر جا شد اینو بزنید. یک بار. اصلا شاید تو این آیتم اصلا استفادهتون هم نشد، توضیح دادین. حالا حتما ملزم به این نیستین که از این استفاده کنین. بعد شما از کجا میفهمین که ما راست داریم بگیم؟ من اینجا همه چی رو میدونم، من همه چی اینجا میدونم. من رفتم تحقیقات و شما دوتا رو دیگه از شناسنامه های اجدادتون هم با خبرم. اینجا دیگه چیزی نیست که از خدا پنهون نیست، از ما چه پنهون. چه سخت حالا ولی. سخت نیست. آخه من اصلا کلاً آدم توضیح دادن نیستم. اصلا اینجا توضیح میدی. اینجا توضیح میدی، تا توضیح ندی آیتم تموم نمیشه. ادامه دار میشه. آره. اینجا بخندی هم منتظر میشینیم خنده تموم شه تا توضیح بدی. حسین اوکی؟ بله من اوکی. بریم؟ خب این دفعه از ژینا شروع کنیم. تو تئاتر فعالیت میکردی دیگه؟ درسته؟ بله. چه سالی؟ دیگه این سال و اینا رو نپرس. مگه چه ایرادی داره تو تئاتر فعالیت من میکردی؟ حافظم یاری نمیکنه. تو گروه مافیا کار نمیکردی که تو تئاتر فعالیت میکردی؟ یه رشته بسیار جذاب. چند سالگیت؟ چند سالگی؟ دیگه اینو که میدونی. چند سال پیش وارد تئاتر شدی؟ 22 تا 28 اینا. 22 تا، یعنی حدود 6 سال شما در تئاتر فعالیت میکردی. بله. خب یکی گفتش که حالا یکی از دوستان شاید مشترک همدیگه هم باشیم، چه شما چه من، در تئاتر با یه آقای آشنا میشی، شما براتون گل میاره و یک رابطه عاشقانه شکل میگیره. حقیقت داره؟ خیلی‌ها برای من گل می آوردن ولی رابطه عاشقانه نه. ببین نه خیلی‌ها نه. آخه نه. یک نفر نه رابطه عاشقانه شکل نگرفت. الان از طرف شما کلا نگرفت. خب خیلی‌ها گل می آوردن، همه آقا بودن گل می آوردن؟ نه خیلی اصلا با بچه بودن گل می آوردن، پشت صحنه میدادن. یعنی آقایی که بچه داره نمیتونه ابراز خیلی عاشقانه نه بکنه؟ همه آقا نبودن، اصلا خانواده بودن. منظورم اینه. ببین داری هی دقیق ترش میکنی، پس حواست بوده کی داره چی کار میکنه. خب نمیشناختم. خب دیگه. خب حالا یه بنده خدایی گفته که این اتفاق میفته و ژینا میره به یه خانومی میگه که من یه حسی به این آقا دارم و تو اجراهای بعدی میبینه این آقا رو. عجب داستانایی. خب داستانه یعنی حقیقت نداره، این قصه است. آره فکر کنم. فکر کنی این فکر نه خیلی شبیه قصه است. تو سالهای تئاتر اسم تئاتر که بازی کردی چی بود ژینا؟ خب زیاد بود. کدوم تئاتر این اتفاق افتاده که شما داری میگی؟ نمیدونم، گفتن یه تئاتری. انقدر دقیق داری میگی گل دادی رابطه عاشقانه. خب اون خانومه خیلی آخه به شما نزدیک بود. خانومه کی بوده؟ نمیتونیم بگیم دیگه.
یه دوستی شما الان میخوای از من اسم اون خانومه رو در بیاری در صورتی که خود توضیح نمیدی. میدونی چی بوده داستان تو؟ اوف نه. یه دقیقه فکر کن بریم سراغ حسین. میخوایم برگردیم به ژینای 20 سال قبل. الان فکر کن 20 سال پیشه. همین مسیری که رفتی رو، همون آدمایی که انتخاب کردی رو، چه دوست واقعی، چه عشق، اصلا فرقی نمیکنه. شما حتی بگو برادر. همین آدم‌ها رو مجددا از نوع انتخاب می‌کردی با عقل الانت. بله. هنوز هم همونی. بله. یعنی هیچ ناراحتی از بابت هیچ اتفاقی نداری که افتاده باشه. ناراحتی که دارم ولی خب دست من نبوده. یعنی دست من نبوده. کاری که من کردم اگه 100 سال دیگه هم باز 100 بار به دنیا بیام باز همین راهو میرم. شینا عاشقی قشنگه یا سیاهه؟ عاشقی قشنگه. چه رنگیه؟ سفیده. تا ابد. سبز و سفیده. سبز و سفیده؟ سبز و سفیده. چرا سبز؟ خب دیگه اولین بار میشنوم. قرمز سفید شنیده بودم، سبز نشنیده بودم. خب اصلا رنگ مورد علاقه من سبزه. رنگ مورد علاقه سبز. آره از بچگی کلا سبز رو دوست داشتم. شینا یک سری شایعات وجود داره که در همون سالهایی که الان گفتم یک مسافرتی به یکی از شهرهای شمالی کشور داشتی و توی یک جمعی با کسی که حالا یک زمانی رابطه احساسی داشتی آشنا میشی. آیا این واقعیت داره که همه مردم دارن میپرسن؟ نه. همچین چیزی اصلا وجود نداشته. همین خودت هم گفتی لیلا جون شایعه. واقعا شایعه. آره خب ما میخوایم این حقیقت رو از زبان شما بشنویم دیگه. نه این چیزی که ما هم منم به عنوان مخاطب اینو شنیدم. منم خودم خوندم و خیلی هم میخونم کامنت ها رو ولی نه نبوده. حسین قبلا کلاس بازیگری میرفتی؟ آره جسته گرفته البته خیلی سال پیش. آقای ایرج راد. آقای ایرج راد؟ ایرج راد نمیدونم حالا اونجا آقای ایرج راد بود ولی یه آقایی بودش که فوت کرد بنده خدا یعنی روش شاد باشه خدا رحمتش کنه. بازیگره خیلی خوبمونم بود که یک دختر خانمی داشت و آقای مجید سلیمانی داشتیم. نمیدونم یه همچین چیزی بود اسمش. تو کوه یخ یه جایی نزدیک ونک. بله. یک مجموعه ورزشی مانند بود. یه چند ماهی اونجا رفتم برای همینجوری بازیگری برای فام بود فکر کنم. خب اوکی حسین. ولی هیچ موقع یعنی اگرم پیشنهاد شده من اصلا قبول نکردم. خب اینجا کاتش کن. تو کلاس چه حرکت غیر اخلاقی زده بودی اخراجت کردن؟ من؟ آره. ببین سند معتبر دارم از یه آقایی. یه کاری میکنی اخراجت میکنن از کلاس. نه اصلا. چرا دیگه شما بودی 2 تا آقای دیگه؟ نه اصلا اتفاقا نه. یه اتود میزنی توی اتوده یه کاری میکنی همه میخندن. حالا اون تو اتود بوده ولی کاری با کسی نکردم. نه دیگه تو یه حرکتی میزنی که اصلا خارج از عرف اون داستانی کلاس بوده. اونم تو اونجا نبودش اصلا. کجا بوده؟ اون جلوی 2-3 تا کارگردان من می‌خواستم یه خورده چیز کنم مثلا. چه کار کردی؟ چی کار کردی که اون استاد تو رو بیرون کرده از کلاس؟ نه بیرون نکردن. حالت همه چی رفاقتی بود. فقط می‌خواستن اتفاقا یکی از بازیگرایی که الانم بازیگره و دوست داره خیلی چیه دوست بسیار صمیمیه ایشون هم هست یعنی از بچه دوران بچگی. اسمش رو بگو. نمیتونم بگم. دوست این بوده این میدونه تو بدونی من ندونم؟ نه آخوند خب نمیشه بگی دوست. آره دیگه اسم نگی. خب چه کار کرده؟ چقدر برنامه‌تون سخته. نه سخت خب چه کار کرده؟ میگه یه دوستی بوده که ایشون خب ادامه. نه میگم ایشون هم بود که یعنی شد اون پارتنر بازی روبرو من و من اونجا یه اتود زدم برای 3 تا کارگردانایی که اونجا بودن. من فقط اتود زدم مثلا نه تو اون پروژه بودم نه تو بازی کردم هیچی که تهش هم به قول معروف چیزش کردم دیگه. ما که نفهمیدیم چی شد. حالا یه کاری کرده. اصلا ول کن. برگرد به اون خواستگاریه که رفتی جواب رد دادن. چرا؟ تعریفش کن. تو اوج معروفیت بودی و تو اوجی بودی که همه دوستت داشتن چرا رفتی نشنیدی؟
ببین این 2 تا نشنیدن دارم و من اوج معروفیتم یه دونه بود، یه دونه هنوز اصلا خواننده نشده بودم. نه من زمانی که خواننده شدی رو میگم، حتی توی مصاحبه دیگه هم اعلام کردی. خواننده شده بودم، فشارم افتاده است. الان چیزایی که به حسین میگی حقیقت داره؟ بله. پس چرا برای من اینقدر فضایی بود چیزی که گفت؟ فضایی نیست، الان به شما هم میرسیم. سند بله میاری؟ بله. به چی تعریف کنم اینو؟ آره دیگه نشستیم تعریف کنیم. تو معروفیت هم بوده. آره چرا نشنیدی؟ ببین من نمیدونم یه مسئله هستش میگن عشق در یک نگاه، من اصلا عشق رو قبول ندارم کلا. بعد از اون موضوع هم که دیگه اصلا مگه میشه خواننده که این همه عاشقانه میخونه عشق قبول نداشته؟ به خدا این یه نوع از یه نوع غمی فکر میکنم تو دل بیاد که از دوران الان هم نیست، از بچگی سرچشمه میگیره. من فکر میکنم اینجوری باشه. و اینکه یه خانومی رو تو شمال در یک نگاه ما آشنا شدیم و برای شب چهارشنبه سوری بود و در یه نگاه به خدا در یک نگاه هم نه من تنها دست جمعی؟ دستم خورد به این الان صدا بردو منو پرد جان. نه من تنها دست جمعی عاشق شدیم؟ نه من میگم تنها نبودم. خب خودشون هم همینطور بود، یعنی متقابلا نه متقابلا با خانواده بودن. با خانواده بودن. بله تو نارنجستان اگه تشریف برده باشین در چهارشنبه سوری هر سال یه آتش بازی میکنن و از اینجور چیزا. ما اون سال مهمان یکی از دوستانمون در شمال بودیم با آقای دکتر وحید آجان که یکی از دوستان واقعا جا داره اینجا یه تشکری بکنم ازش. حتما. و اینکه با این خانم ما آشنا شدیم و ایشون گفتن که من خیلی با پدرم دوست هستم و فلان و اینا. این خیلی این نکته پیامدی داره، یعنی این نکته کلیدی داره واسه تمام هنرمندا و شاید هم واسه پدر مادرها که یه مقدار خواهش میکنم با عواطف مثلا خواننده هاشون، بازیگراشون، هنرمنداشون بازی نکنن. گفت من با پدرم چیز هستم. بعدش ماها که گذشت گفت دوست هستم اگر اوکی هستی که من بگم تو بیا خواستگاری اینا. یعنی خانم اینو به شما گفت؟ آره که بیا خواستگاری من. منم خودم خوب میخواستم. بله. که گفت متقابلا همه چی دو طرفه اتفاق میفته دیگه، نمیاد یک خیلی کم پیش میاد حالا یکی بیاد تنها بگه. و اینکه ایشون رفتن به پدرشون گفتن و پدرشون گفتن تا اون زمان پدرشون قشنگ سلام آقای سری اینجوری اونجوری. بعدش گفتن که بگو بیاد دفترم با هم صحبت کنیم. رفتیم فرشته دفترشون و گفتن که ما دختر حقیقتش به هنرمند نمیدیم. گفتم چرا؟ به خاطر که دور و بر هنرمندا همیشه دختر هست و فلان و اینا. گفتم ربطی نداره به این موضوع. خب به هر حال هر کسی باید ببینه که خودش سرشتش چیه. حالا به هر حال که نشد. از پدر دختره نشنیدی؟ نشنیدم. بعدش هم بلافاصله پسر یکی از دوستانشون که مثلا نصف یک شوهر شدن؟ آره دادن به اون 6 ماه بعدم طلاق گرفت خودش. من خانم دوستت نداشته دیگه. نه خب بعضی موقع هم جبر دیگه. جبر و پول با هم قاطی بشه چی میشه؟ جبرو. خب ژینا خانم اونجوری که شما ما رو داری نگاه میکنی یه حالت چیزی تو چشمته. منتظر سند و مدرک. بله. خب ژینا میریم تو 20 سالگی. ژینای 20 ساله. اون حال و هوایی که هر آدمی عاشق میشه و دنیای خاص خودشو داره. چی باعث میشد که عاشق بشی؟ چی جذب میکرد تو رو به عنوان یک آدم؟ اصلا عاشقی دلیل نداره به نظر. دنبال آدم معروف میگشتی؟ نه به هیچ عنوان. مطمئنی؟ یعنی دوست نداشتی حتما یه آدم معروف باشه؟ نه واقعا. پس ملاک دیگه ای داشتی واسه این داستان. رفتار، چهره، کدومش اولویتت بود؟ چرا؟ برای رفتار یا چهره؟ خب شاید دوست خب الان بد کردی به خودت. الان زنگو زدی ادامهش بدتره. نه من باز میزنم. نمیتونی. دیگه نمیتونی. اوکی اینجا کات میکنی. قول دادی دعوامون نشه. نه اصلا اینجا اومدیم خیلی دوستانه دار. ولی زنگو زود زدی اشتباه کردی. نه حواسم هست بازم داریم. به خاطر رفتار یا چهره میگفتی رفتار جمعش میکردی. خب چرا الکی بگه؟ شما میگی جرأت داشته. مال آیتم دیگه است آخه. الان آیتم انکاریم. خب
ژینای 20 ساله برگشتی به اون زمان، اصلا من پسر، چی باعث میشه دوستم داشته باشی؟ توجه. خب چرا ریشه داره در جایی این داستان؟ نمیدونم. در خانواده؟ نه در خانواده نیست. چون کلامی هستی ژینا؟ نه اصلا. توجه خب با کلامه دیگه بیشتر. نه با عمل. خب اصلا چی کار کنه؟ الان باید بگم چی کار کنم؟ مثلا منو بگو، اصلا من به عنوان یه دوست من چی کار کنم برای تو عمل تو دوست داری؟ آخه اصلا گفتنی نیست. چرا؟ نه واقعا گفتنی نیست. هر کسی در اون سن یک احساسات و عواطفی اصلا داره. ربطی به سن نداره. چرا که سن که تاثیر داره که. به هیچ تو عنوان. قطعا 20 سالگی شبیه 30 سالگی فکر نمی‌کردی. من بعد از 20 سالگیم دیگه فکر نکردم. خب این خیلی خوبه. این به من یه سرنخ داد که بعد از 20 سالگی دیگه فکر نکرده. خوش به حالت. عملم نکردی. نه دیگه. کلا تعطیل کردی گذاشتی کنار هرچی بودا. اون وقت چرا؟ الان قراره که ما شما رو چیکار کنیم؟ مجاب کنیم. خب الان خیلی چرا داره توش. چرا؟ همه برنامه چرا دیگه، اومدیم به چراها جواب بدیم، نه اومدیم اینجا احوال پرسی کنیم. میخوای ذره فکر کنی؟ بریم سراغ حسین. سوال چی بود اصلا؟ گفتم در یک آدم وقتی میخوای عاشقشی، گفتی توجه باعث میشه که عاشق یه آدم شی. گفتم توجه رو توصیفش کن. توجه رو توصیف کنم. مثلا من برم برات گل بخرم، برم ماشین بخرم، بیام قربون صدقت برم، کدوم؟ نه این که هیچ کدوم واقعا. نه گله، نه ماشینه، نه چی بود سومی؟ فراموش کردم. قربون صدقت برم، کلامی. قربون صدقه، کلامی حالا نه. میشه حالا کلامی نباشه فقط. بیانی باشه. قربون صدقه عملی. اینا هم حرفیه دیگه. متوجه شدم. سوال لوسی میپرسی. الان میرسیم به جای خوبش، میخوام آماده باشی. خب با تو ادامه بدم دیگه. چرا؟ میگم با تو ادامه بدم دیگه. چرا؟ ببین الان تو داری میگی چرا؟ آره دیگه. من نه دیگه چرا رو آوردی. بریم حالا ببینیم. خب خیلی هم عالی. نمیگم کی عاشق شدی، میگم چند بار عاشق شدی؟ یک بار. یک بار. اصلا آره و واقعا من معتقدم که یک بار آدم عاشق میشه. مطمئنی اینو؟ مجردی یا متأهلی ژینا؟ مجردم. کلا ازدواج نکردی؟ چرا؟ 12 سال پیش، سال 90 یه ازدواج ناموفق، خیلی هم کوتاه بود. ناموفق البته خیلی کلمه همچین اصلا اوکی نیست. به سرانجام نرسیده؟ نه یعنی همون دیگه. خب از روی عقل بوده یا از روی عشق؟ هیچ کدوم. یعنی بین زمین و هوا بودی یکی انتخاب کردی؟ تو دوراهی زندگی مونده بودی دیدی که ازدواج رو ترجیح دادی به تنهایی؟ شاید بیشتر فرار بود، نمیدونم. فرار از کی، خودت یا مردم؟ خودم. از خودم دقیقا. از خودت. ژینا احساس گناه میکنی؟ اصلا خطایی نکردی؟ نه. پس چرا انقدر قضاوت میشی؟ من خیلی هم مظلوم بودم. پس چرا انقدر قضاوت میشی 20 ساله؟ میشم دیگه، نمیدونم چرا. چون ساکتم. خب دلگیر نیستی از این موضوع که مثلا کسی وقتی تو رو نمیشناسه تو رو قضاوت میکنه؟ خیلی دلگیر که نه. ببین میدونین چه جوریه، من دیگه سر شدم اصلا روی این موضوع. خب چرا ریاکشنی نشون نمیدی؟ چرا خودتو مجرم نشون میدی؟ خب چون مجرم نیستم، دلیل نداره توضیح بدم. طرفدار حقوق زنان هستی یا نه ژینا؟ بله. خب چرا در مورد خودت طرفدار خودت نیستی؟ هستم، چرا نیستم؟ اگر هستی که چرا با سکوتت اجازه میدی که هر کسی هر جور که میخواد در موردت فکر کنه؟ اشکالی نداره از نظر چرا من. اشکال نداره؟ دنبال توجهی اینجا هم دنبال توجهی تو بس. آره دیگه. توجه تو منفی. سکوت میکنی که به توجه شه؟ نه اتفاقا اینکه برعکس، اگه سکوت نکنم. از کسی میترسی؟ ترس؟ نه. سکوتت از ترس نیست؟ سکوت من فقط یه احترامه. احترام به کی؟ حالا احترام به گذشتم. آیا گذشته هم به تو احترام گذاشته؟ اصلا مهم نیست. چرا مهم نیست؟ نیست. چون داری اینجا حقوق خودت رو زیر سوال میبری. الان تو میگی من طرفدار حقوق خودم هستم ولی اینجا میگی تو نمیتونی استفاده کنی. میتونی فکر کنی برم سراغ حسین. ولی
حرفات ضد و نقیضه. تو دو حالت داره، یا طرفدار حقوق خودتی و از خودت دفاع میکنی، یا خودتو انکار میکنی که همین آیتمه. ببین وقتی یه چیزی برات خیلی بزرگ و ارزشمنده، حالا الان لطفا نپرس کی، چه میدونم شخصه یا نه چیه، همه میدونیم کی، اصلا شما اسم اصلا نه، بله. ولی کلا اصلا خودت هر کاری که کردی وقتی اینقدر برات قابل احترامه، اینقدر دوست داری، اینقدر حال میکنی با خودت، چه دلیلی داره توضیح بدی به کسی؟ به احترام متقابل. من اذیت نمیشم از قضاوت ها، اصلا تو مهم نیست. الان گفتی اذیت میشی. نه نگفتم. حسین بله. فکر کن تا بیام سراغت. خیلی هم عالی. شینا حسین رو ببین چه جامعه تعریف میکنه. همینجوری انشالله از این به بعد شما همینطوری هستید. انشالله در سالهای بعد. نه در همین ثانیه های بعد عزیزم. خب ژینا شمال دوست داری؟ شمال دوست دارم؟ شمال دوست داری دیگه؟ شمال کشور رو؟ آره من اصلا کدوم شهرشو؟ جاده چالوسم. جادهشو بیشتر از همه جا دوست دارم، ولی فرقی نمیکنه کدوم شهرش. نه اون شهرهایی که میری اقامت داری اونا کدومه که دوست داری؟ البته الان خیلی سال رفتم ولی جنگل تو. یعنی چی کدوم شهر؟ اولین خاطره خوبت تو شمال داری؟ که یه جرقه‌ای خورد تو رابطه احساسی؟ نه. یعنی اصلا این اتفاق تو شمال نیفتاده توی یک مهمونی؟ نه. کدوم اتفاق؟ اتفاق عاشقی مثل همه ما. نه به هیچ عنوان. توی تهران اولین بار عاشق شدی؟ اولین بار توی تهران عاشق شدم. کدوم محله؟ محله کامرانیه. کجا؟ از این میپرسی کجا بوده؟ مگه بوده؟ مگه تو محل آدم تو محل عاشق میشه؟ یعنی نه چی؟ کدوم محل زندگی سوال میکردی مشکل زمان؟ داره. نه میخوای بپیچونی، سوال مشکل نداره. من تو کدوم محل بله. زندگی؟ ستارخان. ستارخان. اونم تو ستارخان زندگی نه اصلا من کرده. بزرگ شده اونجام. خب کلا خیلی آریاشهر. همسایه بودیم. آره. کی؟ شما دیگه با اون کیه؟ دیگه کوچه علی چپ هم حدی زده دیگه تا یه این حسین مثلا. خب من مثال نه نزدم. مثال مثلا محمد رضا. الان از عشق و عاشقی من میای بیرون؟ نه چرا؟ سوال کرد جواب دادم دیگه. خب من زنگ نمیتونم بزنم. نه متاسفم. از حق سکوت که منم میتونم زدم حتی استفاده نمیتونم بزنم. کنم. فقط حسین ببین چقدر مظلومانه نشستم برام توضیح میده. تو میخوای در بری. خب برمیگردیم سر بحث قبلمون. احترام میذاری به خودت و سکوت میکنی. این چه وضعیه؟ چرا دوست داری مردم هر چی دلشون میخواد بهت بگن؟ اصلا اهمیت نداره گفتم که. خیانت کردن بهت؟ کی؟ تا حالا خیانت شده بهت؟ نه. اصلا میدونی خیانت چیه؟ میدونم چیه. میدونی چیه؟ و خیانت هم نشده بهت؟ نه. آخه اینا خیلی دختر خوبیه، واسه چی باید بهش خیانت بشه؟ من فکر تو نمی‌کنم. اصلا از اونجا که دکلمه رو اشتباه گفتی اصلا اشتباه نگفتم من. خب ایشون یادش نمیاد. خب شاید الان یادش نمیاد. خب تو الان خواستگاری 25 سال قبل تو با ذکر جزئیات حرفای پدری یادت میومد باجینا؟ نه من یادم میاد. میگم حسین ایشون تو حق نداری از جینا دفاع کنی. نه دفاع نمی‌کنم. میگم جینا خب اینجا شاید جای خودش جواب میده. من از جینا دفاع نمی‌کنم. ببین لیلا جان شاید یه موقعی خب یه آدمایی بر حسب اون موقعیتی که درش قرار دارن یک اتفاقاتی افتاده باشه ولی الان نمیخوان. من الان میخوام طرف جینا رو بگیرم حسین جان من میخوام طرف جینا رو بگیرم. میخوام بگم چرا قضاوتش میکنن. قضاوت کنم مردم مگه طرفدار ندارم. چرا نیاز داری؟ چرا نیاز داری؟ باید اینطوری باشه. ندارم. چرا این جو منفی رو سمت مثبت نمیگردونی برای خودت؟ من اوکی ام. مشکلی پس آشوب ندارم. دوست داری جینا؟ نه بی تفاوت همین مگه بده. میشه؟ آره چرا نمیشه؟ یک فیلمی بوده که شما به خاطرش ممنوع کار شدی. این فیلم رو خود شخص شما پخش کردی؟ نه به هیچ عنوان. و کسی هم که این فیلم رو پخش کرد من خودم شاید اینو به جرئت بگم که هیچ وقت نمیبخشمش. میدونی که اسمشو نه نمیدونم. نمیدونی اصلا نمیدونم. اصلا نمیدونم. ولی اگر که حرفای من به گوشش میرسه چون بدترین ضربه زندگی رو به من زد. یعنی خیلی آینده تو رو بس اصلا کلا مسیر رو تغییر داد.
یعنی یک موضوعی که برای تو شخصی و پنهان بود رو یک نفر دقیقاً آشکار کرد. شخصی بود و خیلی جالب که یه سری اصلا از عکسایی که فقط تو اتاق من بود، یعنی من حالا به خاطر اینکه جلو چشم باشه دوست داشتم ببینم، این عکس‌ها رو فقط توی دیوار اتاق خودم زده بودم و کسی هم رفت آمد نداشت، یعنی هر کی بود دوست بود که اون عکس‌ها هم پخش شد. پس قطعا یه چند نفر خاصی با ژینا در ارتباط بودن که میتونستن وارد حریم خصوصی ژینا بشن. بله. کسی که میتونسته با گوشیش یا حالا هر چیز دیگه عکس بندازه از عکس‌های شخصی داخل اتاق تو و اون رو در قالب یک فیلم تولد پخش کنه. نه من نمیدونم اون کسی که عکس‌ها رو پخش کرد حتما حالا اون کسی بوده که فیلم تولد رو چون پخش کرده، چون خب این دوتا نمیتونن با هم در ارتباط باشن، یکی این عکس‌ها رو رسونده به اون شخصی که می‌خواسته فیلم رو بده، یعنی یک هماهنگی قبلی. نه من اینو نه بعید میدونم همچین چیزی باشه. عکس‌ها رو کسی پخش کرد که تو خونه من رفت آمد داشت، ولی فیلم تولد رو نه از تو خونه من پخش نشد. پس خود شخص تو برای جلب توجه این کارو نکردی که بگی حالا که صاحب اون تولد گذاشته رفته منم بیام تلافی بکنم؟ تلافی در کار نبوده به هیچ عنوان. میتونه یه خصومت باشه، یه دشمنی باشه، حسادت باشه، این کاری که برات پیش اومده. شاید برای من نبوده. متوجهم. شاید برای شخص دیگه ای بوده. شاید برای شخص دیگه. ولی خب تبعاتش برای شما بوده دیگه. به هر حال چیز قشنگی نبود. شخصی بود. خیلی شخصی بود. اصلا دوست نداری کسی وارد حریم شخصیت بشه؟ نه. و سوالی بپرسه از اینکه چی شد، چرا؟ یا دوست داری و دوست داری جواب ندی ولی خوندنش رو دوست داری؟ نه اصلا دوست ندارم. حتی سوال کنم. دوست داری در مورد چه چیزهایی ازش سوال شه؟ در همون حدی که من حالا توی صفحه خودم پست میذارم، استوری میذارم، با توجه به کار خودت، علایقت. آره، در رابطه با چیزهای دیگه اگر که خب دوست داشتم بشنوم یا بگم، خب قطعا می آوردم تو صفحم. وقتی نیست وقتی چیزی نذاشتی پس چیزی هم نیست که تو بخوای دنبال جلب توجهی باشی تو این ماجرا. بله. که اگر بود خیلی راحت میتونستی سوء استفاده کنی. نمیتونستی؟ میتونستی دیگه. هنوز هم میتونی ها، نمی‌کنی این کار رو. چون در شخصیت ژینا نیست. برگردیم به 20 سال قبل حسین. اصلا ما اینجا همش برمیگردیم 20 سال قبل. بفهم. یه زمانی بین خوشتیپا هر کی می‌خواستن بگن کی میگفتن حسین استریو، میگفتن اون پسری که شبیه سرخپوستاست و اینا رو شنیده بودی خودت دیگه. بله. خب طرفدار خانم که خیلی داشتی دیگه. من خودم بچه مدرسه‌ای بودم، یادم که سر حسین دعوا میشد. دوره راهنمایی. مرسی. خب غرور کاذب داشتی؟ چرا؟ اون زمان میگم همون جریان سن دیگه، سن هنوز پخته نیست، هنوز تو اون فقان جوانی و خب این غروره باعث نشد یه سری از دوستاتو در موزیک دست بدی؟ حالا جلوتر از دوستام خیلی چیزای دیگه بود از دست دادم. میشه چند تا از دوستای صمیمیت رو که در گذشته توی مارکت موسیقی دوست بدی و الان ارتباطی نداری 3 تاشو نام ببری؟ یکی وحید مجتهدزاده است. بله. البته الان باش در ارتباط هستم. تو موزیک نیستن اونا. کسی که به اختلاف برخوردی و جدا شدی. اختلاف؟ اصلا نمیخوام اسمشون رو بیارم. واسه چی باید بیارم؟ آره. خب مشکل از تو بوده یا اونا؟ نه من یه چیزی رو اون موقع بهت گفتم لیلا جان. ببین من کاری که از دستم بر بیاد، نه که واسه دوستانم، حتی واسه غریبه هاشم انجام میدم، مخصوصا تو هنر، و کاری هم از دستم برمیاد. همچه ادعایی رو میتونم بکنم. یعنی الان تو خودت رو آدمی میدونی که برای هر کسی هر کاری میکنه ولی دیگران در حق تو نمیکنن؟ نه، ولی خب اگر یه موقعی یه کسی کاری داشته باشه که من میتونم انجام بدم انجام میدم. خب مطمئنی کسی هم میتونستی کمکش کنی و نکردی تو موزیک؟ آره. یا آهنگساز داشتی که الان یکی از خواننده‌های بسیار خوبمونه. میگی یا بگم؟ مهدی یراحی. دوست بسیار خوب هر دومون. بله. خب؟ بله. چجوری بود آشنایی؟ آشناییشون از اهواز اومده بود و واسه اول از همه لحنت یه جوریه. دلخوری از مهدی یراحی اینجوری صحبت می‌کنی؟ آره. خب بگو. من سال دهه 80 بود فکر کنم که اون دولت من سر کار تمام
استدیوهایی که MITV و ایران موزیکو که خود دولت قبل مجوز داشتن و داشتن تولید برنامه میکردن بسته شد و خب خیلی ها رو به هر حال اون موقع صلاح دید حتما اون دولت بوده که خب خیلی ها رو زندانی کردن از کارگردان ها، خیلی ها رو گرفتن، خیلی ها رو بردن، نمیدونم چیکار کردن، این کارو کردن. یعنی یک سری ها ممنوع الفعالیت شدن. بله دقیقاً. اونایی هم که نشدن مثل رضا صادقی و حالا امثال هم رفتن به هر حال توی حراست وزارت ارشاد و سوگندنامه و اماننامه از اینجور چیزا. چرا مشکل رضا صادقی مگه چی بوده؟ رضا صادقی از اول هممون خب ما هممون تو MITV به هر حال برنامه تولید میشد دیگه، همینجا هم بود، تو تهران بود. من نمیدونم یعنی چی این گرفتگی و این اتفاق افتاد، به هر حال این اتفاق افتاد. کسی برای تو کاری کرد که جا موندی؟ زد زیرابی رفت؟ نمیدونم، من نمیدونم. آره من بعدن که یه سرچی کردم دیدم بعضی از بچه‌ها متاسفانه انقدر مردن که برای که مجوز خودشونو بگیرن باید 2 نفر لو میدادن که خب چه اتفاقی. خب از دوستانت بودن یا از رقیبانت بودن؟ نه از دوستان که ببین دوستان به هر حال فکر می‌کنی کیان؟ اونایی که میان تو خونه زندگی آدم میرن دیگه. واسه همین من الان با هیچ کس اصلا رفت آمدی ندارم. از بحث مهدی عراقی هم دور نشیم. مهدی عراقی بعد این مدتی که من اصلا خودم اول کار نخواستم انجام بدم، البته هر از گاهی یه کار میخوندم ویدیو میکردم ولی میدادم خب دیگه MITV و ایران موزیکی وجود نداشت، میدادم PMC و این برام برای یه کار مشترک هم با هم خونده بودیم. بله اون تو آلبوم مجرم آهنگ وسوسه بود. و اینکه ایشون از اون موقع دیگه برای خودشون خوانندگی رو شروع کردن و در اینی که خواننده بسیار قابلی هستن و آهنگسازی هم میکنن و اینجور چیزا بحثی نیست، ولی خوانندگی تنها خوانندگی نیست، یه پکیجه که یه کانسپتیه که باید یه کسی داشته باشه. و من بعد از چندین سال که اومدم، حالا مجوز داده شد، حالا بر اساس یه سری اتفاقی که افتاد دیگه نمیخوام زیاد وقت برنامه شما رو بگیرم، داده شد. من اولین نفر رفتم پیش مهدی که ملودی بگیریم با هم دیگه کار کنیم فلان کنیم. دیدم که این مهدی اون مهدی قبل نیست و عدد و ارقام و برها رفتارها و اینا در کار. یعنی اینجا هم این غرور داستان برانگیز شده بود؟ غرور کی؟ مهدی یراحی. بله دیگه. یعنی مهدی یراحی دیگه حسین استوری رو قبول نداشت؟ نه قبول نه، مثلا میگم من این قیمتم اینه، مثلا حالا اگه خواستی میتونیم با هم کار کنیم. خب چه ایرادی داره؟ خب چه ایرادی داره؟ منم ترانه‌سرام قیمتم یه قیمتی، چه ایرادی داره؟ نه لیلا جان ببین بعضی موقع یه اتفاقاتی میفته توی کار خب که شاید کسی احتیاج به یه خورده حمایت داشته باشه. خب کسی که وقتی 7-8-10 سال یا چندین سال از جیب خودش میخوره تا به یه اتفاقی بیفته، خب مسلما زمانی که میخواد کار، اون زمان هم هنوز آلبوم در چیز بود، وسط بود که باید میزدن خوانندگان، نه تقیته بخوان بزن. خب از کجا باید میآوردیم مثلا حالا بعد از این خب یه سوال دارم، در زمان که مهدی یراحی هم برای شروع نیز به کمک داشته همه توانست رو انجام دادی برای این کمک؟ اصلا من ایشونو برها ملودیاشو با من فکر میکنم شروع کردم دیگه، که من 2-3 تا ملودی اولشو من ازش گرفتم. فکر نمی کنم من تا اینجایی که الان حضور ذهن دارم یادم نمیاد قبل از من به کسی ملودی داده باشه یا کاری ازش اومده باشه بیرون که خونده باشه. و من 3 تا ملودی ها رو گرفتم ازش و تو آلبوم مجرم گذاشتم و خوندم و کلا خیلی هم زحمت اون آلبوم کشیده، ولی متاسفانه. خب الان با گذشته 17-18 سال رابطه ای نداریم با؟ نه. نخواستی این اتفاق بیفته؟ ببین الان دیگه یه مقدار فاصله ها زیاد شده، کلا بچهای قبلا و این الان نمیتونیم همدیگر رو ببینیم، اتفاقات یه خود بیشتر شده و این که من خودم خواستم زیاد با کسی در تماس نباشم. خود این ترجیح دادی؟ بله. خیلی هم عالی. شیرین حسین رو ببین چه جامعه تعریف میکنه.
پس یک سری شایعه پراکنی ها و اتفاقاتی که حالا معلوم نیست از کجا نشأت میگیره شما کاملا تکذیب میکنید. بله. و همه چیز رو روی مدار مثبت و احترام متقابل داریم میبینید. بله. و از هیچ کسی از خارج کشور به شما توهینی، تهدیدی، اهانتی نشده. خیلی ها میگن تو رو تهدید کردم. حقیقت داره؟ کی میگه؟ یعنی از چه نوشتن تو کامنتات بود. ندیدم. که ژینا اگر صحبت نمیکنه تهدید میشه از جایی. آیا همچین چیزی صحت داره؟ امکان ندارم. نه من تا حالا اینو الان دارم میشنوم. نه همچین پس با میل باطنی خودت نمیخوای صحبت کنی یا صحبتی ندارم. یه زندگی شخصی بوده گذشته تموم شده. حالا هر چی به خودم مربوطه، یعنی اصلا صحبتی نیست واقعا. خب میخوای از مردم تقاضا کنی که دست از این داستان‌ها بردارن و جنبه مثبت زندگی تو رو نگاه کنن؟ بیفایده است. نمیکنن این کارو. یعنی منتظرن که خب جوابشون که تو این برنامه گرفتن. چون شما جواب دادین که در همون جمله‌ای که حالا ما پرسیدیم ازتون که جواب کلی دادین به ماجرا. بله. ولی بازم همین هست. نه این که ادامه داره. ببینید بله. تا بوده مهم جواب شخص شماست که اینجا بدون این که اصلا دارم میگم خارج از برنامه، من نه مجری نه حسین مهمان، ما به عنوان مخاطب همه اینجا نشستیم و داریم از شما میپرسیم که تمام اینهایی که در مورد شما صحبت میشه رو تکذیب میکنیم. بله 100% با قاطعیت میگم. حالا یه جمله آخر، هنوزم عاشقی؟ من همیشه عاشقم تا ابد. اصلا زندگی بدون عشق معنی نداره. و یک بارم عاشق شدی؟ عاشق و دوست داشتن فرق میکنه. عشق یک بار اتفاق میفته معمولا. و فکر کنم یک بار برات اتفاق افتاده. کلا از نظر من عشق فقط یک بار اتفاق. بسیار عالی. مرسی. خب حسین جان. جانم. کلیپ یادم تو رو فراموش. چی شد که اولین بار فکر کنم تو بودی که تصمیم گرفتی یه خانم بازیگر در کلیپت بازی کنه؟ یا همچین وایرال نبود این موضوع؟ بله. که یهو والا این یادم تو رو فراموش یه خورده یه اتفاقاتی افتاد تو، چون من کلا تمام اون آهنگا رو از اول ویدیو کلیپ میکردم و اینکه خیلی اتفاقی شد. من اتفاقی یعنی چی؟ اتفاقی یعنی خونه خانم پرستساله اینا بودم پیش مادر عزیزشون. چه نسبتی هم همسایه بودین؟ نه از دوستای خانوادگی. بله. که از همینجا هم سلام عرض میکنم خدمتشون هر جا که هستن خارج از کشورم متاسفانه. و امیر جان برادرشون که بهش گفتم بازی میکنی توی کلیپ، آهنگم گذاشتم گوش داد گفت آره و خواهش کردم ازش که بازی کنه و همجام جا داره واقعا تشکر کنم ازش، چون یکی از برای اون هم شعر و آهنگش هم فکر میکنم حالا حضور یا وجود یا حالا کلیپ نمیدونم چی حالا بخوام اسمشو بذارم یه جوری بود که به هر حال اتفاقش اتفاق خوبی. بعد ممنوعیتی براشون ایجاد نکرد بازی در کلیپ اون زمان؟ نه اون زمان که اصلا MITV و ایران موزیک بود دیگه، ما هم خب میتونستیم آهنگا رو ویدیو کنیم و هم از ایران موزیک هم از MITV. حالا من شبکه‌های دیگه مثل PMC و امید ایران و اینا میدادم. اولین کسی که ازت تقلید کرد کی بود تو این موضوع؟ تو چه موضوعی؟ تو این موضوع کلیپ ساختن و اینطوری حالا از چهره استفاده کلیپ کردن. ساختن رو که نمیتونم بگم، خب هر خواننده‌ای ما نه از چهره استفاده کردن. هومن هم آورد جا واقعا خیلی دوستش دارم. آره هومن بله. سزاوار بود. خیلی وقت ازش خبر ندارم. سلام میدیم همینجا بهشون. واقعا من سلام میدم، سلام گرم میدم خدمتش و خانم سهر زکریا رو آوردش. بسیار هم عالی. پس رابطه کاملا دوستانه بود و شما یک کلیپ بهشون پیشنهاد دادین و ایشون بازی کردن و در همین بله بله. پس این شایعاتی که مردم توی کامنت ها نوشتن شما نامزد بودین اینا رو کاملا رد میکنی؟ آره بابا مردم که حرف سیازی میزنن واسه خودشون.
خیلی احساسی بازی کرده بودی گفتن شاید که خب باید بازی کنی دیگه. ببین شما متن یک شعری رو باید به تصویر بکشونی، اونم در عرض 3 دقیقه 3 دقیقه و نیم. خب باید چیکار باید بکنی؟ خب باید بازی بکنی. و اینجا اون با اتود بازی واقعی رو زدم. حالا نمیدونم موفق بود. خوردی زمین واقعی بود؟ آره واقعا اینو نه واقعا خودمو زدم زمین، ولی یه جوری زدم زمین که قابل قبول مردم و مثلا حالا کارگردان و اینا باشه. ولی خب خانم صالحی پرستو خودش خورد زمین، یعنی یهو خورد زمین. درسته که ما همونو به هر حال ادامه دادیم. آره کارگردان آقای خسروی فریدون بود که اونو ادامه داد و اونو دیزالف کرد تو اون پلان من که منم اونجا خوردم زمین. تو حالا کسی آخه 2 نفر شاید عاشق باشن، شاید همدیگر دوست داشته باشن، شاید خیلی مسخره باشه، یه سری مسخره بازی در بیارن تو عالم تنهایی خودشون. ما اینو به تصویر در هر حال کشیده بودیم و یه جاییش هم که خب به هر حال رمانتیک میشد و تا جایی که ممیزیمون جواب میداد. بسیار هم عالی. ممنون برای این آیتم. این آیتم پارادوکس هست. در این آیتم هیچ کس سر جای خودش نیست. میدونید یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی اینکه اگر شما بازیگرید، نقش خواننده رو دارین ایفا میکنین یا بالعکس حالا هر نقشی که ما از شما میخوایم، و اگر شما خواننده نقش یک بازیگر رو. برگه‌ای که دست حسین استیری دادم دیالوگی از ابد و یک روز ساخته سعید روستایی و برگه‌ای که دست ژینا کلانتریه ترانه‌ای از محسن ابراهیم زاده و با صدای خودش. شما اون رو به صورت بازی تئاتر برای ما بازی میکنید اون آهنگ رو، و شما اون فیلم رو به صورت خواننده ملودی میذارین و روش میخونین. جایی که احساس کردین خنده‌تون که ما اصلا چیز خنده‌دار شاید بخوایم، ولی شاید هم یه چیز حسی بخوایم، حالا نه که حتما باید خنده‌تون بگیره، ولی تمام تلاشتون رو کنید که این آیتم رو خوب اجرا کنید که جایزه بسیار خوب داره این مسابقه و اینکه خنده‌تون گرفت زنگو بزنید. خب کی اول شروع میکنم؟ من شروع میکنم. بفرمایید. خب باید با دوربین کار کنم یعنی؟ بله الان فقط دوربین رو شماست. من متاسفانه اینو نمیتونم پاپ بکنم چون نه وزن و ملودی که میدونی مناسب بشه براش بذار. خیلی هم یوهوه دیگه بینندگان به بزرگی خودشون ببخشید. میگه داداش ابد و یک روز یعنی چه؟ یعنی کل عمر تو زندونی، حبس ابد که بهت بخوره ممکنه عفو بخوره بهت بعد 10-15 سال آزاد بشی، ولی ابد و یک روز که بهت بخوره امکان نداره آزاد بشی. یه روز بعد مرگت آزادت کنن. لیلا یک کم پاک کن اون ماتیکو، مرتضی و محسن نبیننت اینجوری تو خیابون. لیلا مرتضی به بخکار اوستا بزنم این کنتور رو برق قطع شه. شما دست به برق نزن، میخواد کمک کنی. مرتضی میگن به برق شماها، مرتضی میگن برق شماها رو مرتضی میگن برق شما رو نمیگیره. نه بس دیگه. خیلی عالی رپش کردی حسین. ببین میدونی چیه آخر رپ ردیف و قافیه داره قشنگ. هنر تو بود دیگه. بعدش چیز پاپ که اصلا نمیتونستم چیز کنم، ولی خب می‌خواستم بگم 6 و 8 بخونه اتفاقا ادامه‌شو. ژینا عزیز ببخشید من پاتو گبششون کردم. دوربین فقط ژینا رو بگیره، اکت ژینا رو. چی شد حرفایی که زدیم آخه بگو چی شد؟ یهو این جدایی واسه تو قطعی شد. نه خندیدی هم بخند، اشکال نداره. چی شد دل عاشق من وقتی رفتی زخمی شد؟ چی شد یهو سر چی زد حال منو بد کرد؟ رفت و غم و واسه دل من بی حد کرد. ببخشید رفت و غم‌ها رو واسه دل من بی حد کرد. چی؟ رفت و غم‌ها رو واسه دل من بی حد کرد. چی شد؟ چی زد حالمو بد کرد؟ چی شد؟
چی شد آخه یهو سر چی زد و حال منو بد کرد؟ رفت و غمها رو واسه دل من بی حد کرد. اون تنهایی نمیرفت که تنها سفر کرد. اون خستگیشو با این دل ساده در کرد. دلم هواشو داشت و غم دیگه ای نداشت. تو بد شرایطی گفتم میرم و تنها باش. راحت زد و خراب کرد. این عشق و استراب کرد. دستهای منو لحافی کرد. مرسی. زنگ عالی. عزیزم مرسی. اشکم دیگه داشت در آره میاد. آخرش ما اشک خودمونم داشت در میاد. در این آیتم به نام آیتم گاسیپ در خدمتتون هستیم. میدونید گاسیپ یعنی چی؟ خالی زنک بازی خودمونه. من یه چیز میگم، شما یه چیز میگه، حسین یه چیز میگه. مشارکت 3 نفر است. حاضرین؟ بله. خب ژینا جان، بارزترین ویژگی اخلاقی چیه که همه تو رو با اون میشناسن؟ لجبازی. لجبازی. حسود چی؟ حسود نه نیستم. نیستی اصلا. نه خانم نه آقا به هیچ کسی حسادت نمی‌کنن. تا حالا نشه موقعیت ببینی بگن کاش جای این بودم. نه اینو نگفتم، ولی کسی رو که دوستش داشته باشم آره خیلی حسودم. حسود. قبطه میخوری، حسادت نه. نمی‌کنی. آها، از نظر احساسی. از نظر احساسی آره. آدم حسودی است. زن ستیز چی؟ نه. توی سری کامنت ها نوشته بود که ژینا زن ستیزه. گفتم چرا؟ فکر نمی‌کنم اینطوری باشه. تا حالا که نبودی اینطوری. نه. خب یک خانم بازیگر روی صفحه نمایش ما می‌خوایم به شما نشون بدیم. ژینا جان، خانم زیبا بروفه عزیز از بازیگرای بسیار خوب سینمای ایران. آخه خدا رحمت کنه بله پیام. خدا رحمت کنه آقای پیام صابری رو. خیلی هم. پیام یکی از دوستای بسیار بسیار عزیز بنده بود و خیلی متاسفم برای از دست دادنشون و از همینجا به زیبا بروفه عزیز سلام عرض میکنم با هر دوربینی که هستن و فکر میکنم جزیره کیش باشه الان. خیلی وقت فعالیت زندگی میکنم اونجا برای ویلای دارم و خیلی وقت فعالیت ندارم و حیف شد، خیلی حیف شد. خیلی متاسفم بابت پیام عزیز و نازنین و امیدوارم که هر جا باشی خوب و خوش و سلامت باشی. ان شاءالله به زودی در خدمت ایشون هم خواهیم بود. چه بازیگر میدونی ایشونو؟ از لحاظ بازی من از نزدیک ندیدمش. تا حالا ندیدمش. نه ولی خیلی براش احترام قائلم. به خاطر اینکه یه جورایی شبیه منه یه خورده زندگیش که یه بچه رو خودش تنها بزرگ داره میکنه، هم پدر هم مادر. خیلی برای من محترمه. اتفاقا اسم پسرش هم اهوراست. جالب. آره. چه جالب. پس یه جوری همزاد پنداری میکنین با هم. بسیار حالا عالی. تو اخبار که حالا در همین حد میگم از نزدیک من شناخت ندارم. بسیار انسان نازنینی هستن ایشون. بله قطعا همینطوره. ان شاءالله که در برنامه‌های بعدی در خدمتشون باشیم. حسین جان یه عکسی داری با آرمین زارعی. بله. تو یک جمعی هستی در صورتی که تو اصلا پاپ میخوندی و اونا در حیطه رپ فعالیت میکردن. این دوستی ها چه جوری بود؟ بر چه مبنایی بود؟ دوره همی بود؟ مشارکت بود؟ چه جوری بود؟ توی موزیک بود؟ توی دوست داشتن خارج از موزیک بوده؟ این عکس چند که سال توی بوده اینجا حسین؟ خیریه بوده دیگه. این خیریه است الان؟ آره اومده رفته بودیم خیریه که من یه 2 تا دختر اداپت کرده بودم و اون زمان باشون بودیم. اینجا دبی بود، ما رفته بودیم کنسرت دبی. اینجا دبی ایران بله نیست؟ بله ایران نیست. خب و اینکه برای شب تولد حضرت مهدی بله اونجا کنسرت گرفته بودن. خواهرزاده آقای شریفینی ها کنسرت گذار بودن، آقای امیر شجاعی. و اینکه این واسه اون تایم بود، سال 86 اینا بود فکر میکنم. خب چجوری بود؟ روابط صمیمی داشتی با اینا اون زمان؟ چون اصلا عکسای مقدار صمیمی طوره، جایی که نشستی بله خب صمیمی بودیم، مشکلی نداشتیم با هم که. ولی خب یه جایی بود، اینجا جایی بودش که هماهنگ کرده بودم ما شام میرفتیم اینجا میخوریم جاتو خالی. بعد اونی که عکس انداخته کی بوده حسین؟
بودن اونجا. خب رضایا بود، اردن و تومه بود، 11 تا خواننده بودیم. با هیچ در ارتباط نیستی الان؟ هیچ کس. حتی میذاری؟ نه هیچ کس. خب علت خاصی داره؟ نه. نه یه جایی به هر حال خیلی آدما از هم دور شدن، به هر حال دغدغه‌ها زیاد شده. حالا اینکه صرف اینکه با هم در ارتباط نیستی بحث این نیست که با هم مشکل داری، نه. من اصلا یه جای اومدم لیلا جان از خوانندگی خداحافظی کردم چون فایده نداره برای من. چرا از لحاظ مالی؟ از لحاظ مالی که من بعد این همه سال نمیتونم بیام برم با این شرکت‌ها قرارداد ببندم که مثلا قراردادشون خیلی یه طرف است. یعنی چی؟ درصدایی که میبندن. خب چرا مثل خیلی از بچه‌های موزیک با این درصدای پایین شروع نکردی؟ خیلی‌ها 10 به 90 شروع کردن و الان روی استیج هستن. خب اونا شاید عشق هنوز مشهوریت، معروفیت، تو نداشتی؟ خیلی چیزا. من یه بار دهه 80 خدا رو شکر اینو لمس کردم، چشیدم. نمیگم که بدم میاد هر کی بگه دروغ گفته، ولی نه به هر قیمتی. هنوز هم همینطوره. هنوز هم همینطور. مگر اینکه اسپانسری شخصی پیدا بشه. بگم دیمایی‌ها همه لجبازن. دقیقاً. بگم یه ویژگی مشترکی من دارم درون شما. نه بس من پدرم هم دیماهیه. دقیقاً اخلاقامون مثل همه. این لجبازی. خب این لجبازی خوبه ژینا؟ دیگه هست دیگه. به ضررتون نیست یه جایی؟ اصلا مهم نیست. آره. یه جایی هم به ضرره. هنوز هم همینی داره تا آخرش. همینطور. طبقه دوم. یه فیلمی بازی کرده بودین که الان عکسش روی صفحه نمایش براتون میذارن. این توضیح در موردش بده جون جان. چند سالت بوده؟ چطوری بوده؟ حتی یادم نمیاد چه سالی بود. واقعا. ولی این آخرین کار تصویری بود که کردم. کلا یه دونه فیلم بازی کرد. برای چه کانالی بوده؟ کانال 5 فکر میکنم. درسته؟ بعد نقشتون چی بوده؟ نقش یه دختر دانشجو بود. خب چه کاراکتری داشتی؟ یعنی باید چی کار میکردی؟ آدم چه شخصیتی داشتی؟ حتی یادم نیست واقعا. کسی خاصی معرفیت کرده بود یا از تئاتر وارد این داستان شدی؟ از تئاتر. کارگردان فیلم رو یادتونه؟ نگیم اسمشو. اسمش رو دوست ندارم چون منم اطلاعی ندارم در این مورد. خب تو که داشتی خوب پیش میرفتی، یهو وارد حرفه بازیگری شدی، به تصویر رفتی، توی صدا سیما، چجوری شدی یه دفعه عقب کشیدی این داستان؟ فکر میکنم گفتم اینو نگفتم. گفتین سر پخش شدن یک فیلم بوده. آره سر همون دیگه. خب راه جبرانی نداشته این ماجرا که مثلا من آخه خیلی واقعا زحمت کشیدم تا برم حالا رو تصویر. حالا اونقدرم نمیخواستم ولی تو تئاتر خیلی تمرینای زیاد، اجراهای مثلا 2 تا اجرا، تمرینا تا 4 صبح تمرین، واقعا سخت بود. بعد جایی که باید نتیجه کارمو میگرفتم یهو ممنوع شدم به خاطر حالا پخش فیلم. بعد دیگه انقدر همون منو برد 10 سال اصلا کلا تو خونه خب شما که خودت این رو مثلا پخش نکرده بودی، نیتی نداشتی، چرا باید مثلا جلوی شما رو میگرفتن؟ خیلی راحت میتونستی توضیح بدی که اصلا چیزی نبوده که دست من باشه. تلاشی نکردی واسه این، واسه آینده؟ واقعا ممنوع تصویری توضیح داره؟ میشه توضیح داد؟ وقتی کارتون نبوده. آره نمیدونستم. شاید راه آیندت رو یه مقدار تغییر ندادی. الان شاید یکی از سوپر استارهای خوب سینما بودی. میتونست این باشه دیگه. میتونست خیلی چیزا باشه. از چی؟ از اینکه عمق خودت دفاع نکردی تا چرا؟ نه پشیمون از اینکه خودم دفاع نکردم. دفاع نکردی که راه بازیگری ادامه بدی. آخه راهی نداشت عزیزم. چرا؟ وقتی که ممنوعی، وقتی که کارگردان مثلا آخرای کار یه جوری نقش تو سریع میپیچونه دیگه، از کارش میترسه، مثلا چه دفاعی؟ بری دنبال چی؟ پس هیچ راهی نداشته برات؟ نداشت اون موقع نداشت. حالا بعد شاید داشت، پیگیر نشدم. بعد از اونم دیگه هیچ اجرایی در اصلا کلا نداشتی کلا؟ حتی تئاتر؟ نه دیگه. تئاتر هم ممنوع بودی؟ تئاتر ممنوع نبودم ولی دیگه نرفتم. دیگه نرفت. شاید اون تمایل رو نداشتی دیگه بعد از سختیایی که حالا برات ایجاد شد توی تصویر، دل زده شدی از این ماجرا. بسیار عالی. حالا ان شاءالله که پرده سینما ببینیم تو این تصمیم صرف نظر کنی که بخوای. فکر نمی‌کنی این یکم دیگه دیره؟ نه ما الان اکثر سوپر استارهامون بالای 40 سال هستن. خانم سحر دولتشاهی، خانم پریناز ایزدیار. اصلا استار شدن محدودیت سنی نداره. نه تو هر لحظه‌ای
یک دفعه جرقه‌ای پیش میاد، یک اتفاقی برای شما میفته که یه دفعه میبینی یک راه، میگن یک شب راه 100 ساله رفت. این اتفاق میفته. هیچ وقت من خودتو محدود به سن نکن. مثلا از 11 یا دیدی رفتی بیرون یا پخش شد اومدن بهت پیشنهاد فیلم دادن. آره دیگه. بعد بازی نمی‌کنی؟ بازی می‌کنی؟ عشق بازیگری داشتی؟ آره عشق به بازی هست ولی نه شوق به بازی نیست. شوقش نیست شاید. درست میشه. اینا فکر می‌کنم یه مقدار دیگه الان من باید برای پسرم بخوام پسر که اصلا موفقیت رو حالا این همه تمرکزم رو اونه. آقای شریفینی هم دو دخترش از بازیگرای خوب سینما هستن. آیا وقت خودشون بازی میکنن؟ اصلا اینطوری نیست که شما بخوای حالا انقدر سخت بگیری. نظرم یه مقدار دیدگاهت رو عوض کنی. شاید خسته تر از این حرفام، شاید، نمیدونم که بخوام فکر کنم یا بخوام، نمیدونم. شاید که درست میشه. خب حسین اسیری عزیز، یه زمانی فعالیت مدلینگ داشتی. بله. کی اولین بار بهت گفت که شما مدل خوبی هستی؟ یا به صورت حرفه‌ای یا قراردادی شروع کردی؟ من تو با گلیان تصویر که کار میکردیم، تیزر برای تلویزیون، اونجا خب افتخار اینو داشتم که در خدمت آقای هدایتی، مجید هدایتی و پرویز طاهری فکر میکنم بود اگر اشتباه نکنم اسمشون. صاحب برنج بودن این افراد؟ نه اینا سازنده تیزر بودن و گرید A رو همیشه بیشتر میگرفتن و واقعا هم گلیان تصویر حرف اول رو میزد تو تیزرها. کسایی که صاحب برند بودن، کارفرما بودن میومدن و حالا اوردر تیزرشون رو میدادن. ولی بعدش که خواستم خودم، یعنی واقعا آره یه جورایی میتونم بگم خیلی شاید کار میکردن، شاید خارج از کشور، شاید این بر اون بر، ولی تو ایران ما اومدیم با نوین چرب، با اون یه دونه ژورنال 150 صفحه‌ای زدم، من و فریدون خسرویان، و 130 صفحش حالا تقریبا خودم هستم و دیتیلایی که حالا از کمربند و محصولاتشون هستن. 20 صفحش هم 3 تا خانومی هستن که برای اولین بار در ژورنال در ایران به هر حال با لباس‌های چرم و اینا ازشون عکاسی شده. اون موقع تو اون سالها، تو اون خفقان‌ها به هر حال یه تاب و شکنی خوبی بود. حالا بهرام بود، آقای بهرام رادان که LG رو مثلا چیز میکردن، مدلش بودن، و آقای رضا گلزار که دوست عزیز من هستش، رضا ایکات رفت. شما هم در ایکات فعالیت داشتی با رضا گلزار؟ من نه، ولی رضا خب خیلی خوب رفته جلو و بهش هم واقعا تبریک میگم. ببین میدونی شاید یه سری آدما روند موفق بعضی آدما رو دوست نداشتم، ولی من واقعا دوست دارم. کسی که شاید اصلا حالا به قول بعضیا میگن حالا اینجوری هم نیست اونجوری هم نیست، خیلی حرف میزنن در موردشون، ولی رفته و موفقه، دوستش دارن. ببین دنبال کننده داره. خب اگر شما گوشی موبایل تو وقتی فارسی میکنی، از انگلیسی تبدیلش میکنی، ترانسفرش میکنی به فارسی، میبینی زده دنبال کننده. وقتی کسی دنبال کننده داره کنسرتاش پر میشه. اصلا شاید خواننده خوبی هم نباشه. خیلی از بازیگرا اومدن رفتن تو رشته خوانندگی، محمد رضا فروتن، بهرام و خیلی های دیگه، اسم دیگه نمیارم. خیلی هم از خوانندگی رفتن تو بازیگری که اصلا بازیگر نیستن. خب ولی خیلی هم موفق بودن تو این عرصه وقتی جاشون رو عوض کردن. میگم دیگه هر کسی که اگه میره تو اون به هر حال رشته‌ای که بهشون چه پیشنهاد میشه، چه پول میدن، چه حالا لابی میکنه، هر کاری میکنن، میتونن میکنن. الان پژمان جمشیدی از فوتبال رفته وارد سینما شده، به نظر من خیلی بازیگر خوبیه. تبریک بهش میگم پژمانو. پژمان واقعا میدونی پژمان، من یه همزاد پنداری باش دارم که متاسفانه جفتمون مادرمون از دست دادیم. خدا رحمت. مرسی، ممنونم. و
خیلی دوست داشتم اون زمانی که ببین یه زمانی تو یک چیزی من حالا حال خانم کلانتری ژینا رو یه مقدار درک میکنم. یه زمانی پا داری کفش نداری، یه زمانی کفش دیگه پا نداری. من الان حسین اسیری اون موقعی که شما داری میبینی نیستم. اون زمان من مثلا شاید بگم 40 دست لباس رو شروع میکردیم به عکاسی، بعدش میمدیم رو دیتیلا که کمربند، کیف، هر چیزی دیگه میتونه باشه و تو 4-5 لوکیشن مختلف. این هوانیروز این نمایشگاهیه که تو روبرو فکر کنم پارک هرمه، تو یه دونه جایی هستش که تو مهشر اسب و سوارکاری بود. چند سال پیش الان حسین؟ این سال 1384 بود فکر کنم. سال 84 یعنی همون بحبویی که داشتیم اون کلیپ‌ها رو بیرون میدادی. بله درسته. بله. همزمان هم کلیپ میدادم بیرون، مثلا ویدیو کلیپ میساختم، هم مدلینگ میکردم، یعنی بیلبوردامون بود تو اتوبانا. خب خیلی خوب بود. اتفاق کی الکی مدل شده که اصلا درخور این داستان نیست؟ خیلی هستن ولی اسم نمیارم دیگه. من خیلی امشب آخه واقعا اسما رو آنستلی آوردم براتون، چون که میخواستم با فکت صحبت کنم که آخه بعضیا میشینن اینجا خیلی جانماز آب میکشن، حرف نمیزنن، سیاستی میرن جلو، ولی من اصلا واقعیت رو گفتم. حالا شاید کسی هم از دست من ناراحت بشه ولی خب امیدوارم نه ناراحت بسیار نشه. عالی. اصلا محتوای این برنامه همینطوری که به صورت با شهامت کامل صحبت کنیم. مثلا کسی قبول کرده اومده تو این برنامه که بخواد صادقانه صحبت کنه. خیلی ممنون برای این آیتم. مرسی. در آیتم بعدی در خدمتتون هستیم. ممنون. خب لیلا جان بریم بقیه. من انرژیم یکم میاد پایین، هایپ میخورم. شما نمیخورین؟ بخورین؟ مرسی. چرا میخورین؟ واقعا برای مواقعی که فشار آدم پایینه خیلی خوبه. الان استرس هم دارم یه مقدار. این دفعه من استرس دارم. خب مهمونای گلمون رسیدیم به آیتم جذاب برنامه، جرأت یا حقیقت. 11 تا کارت جرأت جلوتونه، 11 تا حقیقت. از هر کدوم یه دونه رو انتخاب کنید. الان بریم سراغ حقیقت ها. بله. خب حسین 11 تا کارت یه دونه رو قشنگ به ترتیب باید نه هر کدوم دلت خواست ذهنت گفت بردار. ببینیم چه میکنه حسین تو این بخش. خب باید چیکار کنم؟ بخونم؟ بخون اشاره است. دوست داشتی کدوم بازیگر همسرت بشود؟ قشنگ به دوربین نگاه کن و بگو که کدوم بازیگر دوست داری همسرت میشد. یعنی چی؟ ایران ها، نری تو هالیوود. اگر یک بازیگر میخواست همسر تو باشه دوست داری اون کدوم بازیگر خانم بود؟ اسم باید بگم یعنی؟ آره دیگه. من کجا بدونیم تو چی میگی؟ چرا به ژینا نگاه میکنی؟ نه آخه این خیلی سوالشه. باشه دیگه یه بازیگر بده دیگه. حقیقت به همینش قشنگه. میتونم اینجوری بگم که من شخصیت و یه جورایی کلن کاراکتر خانم هدیه تهرانی خیلی دوست دارم. هدیه تهرانی یعنی دوست داشتی اگه بازیگر میشه هدیه تهرانی همسرت میشه. چه انتخاب فوق العاده ای. همه هدیه تهرانی دوست دارم. چینه یه کارت حقیقت از این سوالا نباشه. شانسیه دیگه. چرا انقدر اذیت میکنه این سوالای بدترین سوتی که دادی و آبروت رفته رو بگو. یه جا یه بار آبروم رفت، خیلی بچگی ها بگم. البته من سوتی ندادم، یکی دیگه داد. درست. یه بار از کتابخونه کتاب گرفته بودم، باید میبردم، حالا میدادم، نبرده بودم.
بعد زنگ زدم با کلی خجالت به حالا کتابخونه، گفتم که من ژینا کلانتری هستم، فلان کتابو گرفتم، قرار بوده ببخشید دیر شده، من یه مشکلی برام پیش اومده بود، خارج از ایران بودم، یهو ژوبین از اون ور بلند داد زد دروغ میگه. برملا کرد. آره این برادر اینجا خیلی بد بود کرده. که هیچ وقت یادم نمیره اون حسم و حالم و خیلی چی گفتن از اون ور به روت آوردن؟ قطع کردم دیگه، من سریع قطع کردی. آره عزیزم. آره جایی که آبروم رفته. پس از طریق برادرت بوده. نه بعد دروغ میگفتن. خواهر برادری که با هم همیشه شیشو بهش دارم. هنوزم که هنوزه تعریف میکنه میخنده خودش. هنوزم همینطوری هستین؟ لجبازی کنید با هم؟ نیستش، خیلی دلتنگشم. عزیزم بسیار هم عالی. حسین کارت جرأت این یکیه. بله. ببینیم حسین چی برمی‌داره. جرأت چه کاری می‌خواد؟ با اسم چند تا نقطه چین از مهمان روبرود خواستگاری کن. با اسم؟ یعنی چی؟ اسم مهمان خب معلوم نبوده. الان مهمان ما ژینا کلانتریه. خواستگاری می‌کنی، ژینا هم جواب رد میده. الان روبروش لیلا جون خودتی؟ مهمان روبرو. مهمان. من بغل دستش نشستم. مهمانی شما. آهان از اون نظر. از مهمان خواستگاری کنشون هم نمیپذیره. تمام تلاشت هم بکن. فکر کن واقعا رفتی خواستگاری و یه خانومی اصلا میگه نه نمیخوام تو رو. چی کار میکنی؟ من آخه ول میکنم میرم دیگه. من واقعا دیماهی همینه. نه آره واقعا جدی میگم. مثال میزنم اینطوری نیستا. به خدا همون جواب رده که چند سال پیش شنیده بودی الان فکر کن همونو پای بشنوی. چی رفته بودی گفته بودی؟ خب بگو دیگه الان برگرد رو به ژینا قشنگ. ژینا جان قشنگ رو به ژینا دوربین فقط روی این دوتا عزیز باشه. زانو باید بزنی مثلا. اون یه چیز دیگه هر تلاشی اون حلقه زمانی که 3 بار دیگه تو رو نمیخواد. شما 3 بار تلاشتو میکنی و ژینا 3 بار هم شما رو نمیخواد. خب پس نمیخواد دیگه زانو نمیزنم دیگه بعد اکتت نشون بده یه تلاشی بکن. شاید اصلا عاشق بودی داری انجام میذاری. من این مخرب این برنامه بازی فقط کلامی اجازه بدید. بگو کلامی بگو. دیگه من که نگفتم عملی انجام بده، کلامی. بله. خب نمیخوام. کارتو راحت کنم. نه واقعا می‌خواستم. یه بارش کم شد، 2 بار داری. ژینا جان بازم نمیخوام. مرسی. حالا گوش بده ببین من چی میگم. میخواستم ببینم تو دوست داری که حداقل نخنه. دوست دارید یه زندگی جدیدی تشکیل بدی، مثلا یه چی بگم، گناه نداشت اینجوری میری خواستگاری؟ گناه نداشت اینجوری میری خواستگاری؟ یعنی نمیشناسن شب یعنی اینجوری برم، یعنی غریبه است. یعنی تو الان میخوای بگی نه اصلا یکی دوست داری میخوای بگی من بیام با من ازدواج کن، میگی بیا با هم یه زندگی جدید تشکیل بدیم. چقدر مؤدبه خیلی. آخه واقعا من آخه چند بار من خواستگاری رفتم. من دوستت دارم مثلا عاشقتم، دوست دارم با تو اینقدر خشک دیگه اینطوریشو ندیده بودیم. منم بودم به دختر نمیدادم. خب حالا شما یه چیزی خواستین که من حالا تو این وسط دیگه خودت انتخاب کردی واسه این کارت دیگه من بهت ندادم که. خیلی خوشحالم با من ازدواج میکنی الان جای تو نیستم. الان گفتی با من ازدواج؟ خب نه. چرا؟ شخصیه. تلاشی چیزی مثلا شخصیه. من جای حسین نفسم گرفت. نه من واقعا میخوام بدونم این میرفت خواستگاری. نه واقعا میخوام بدونم این میرفت خواستگاری همینطوری بود؟ اصلا ژینا نه کلا من چون ولی واقعا دیماهی ها همینطوری هم.
آره آقا چون من میشناسم اخلاقاشو خب نمیگم بیشتر از این. عزیزم بی خود نیست واسه مجردی، واسه همینه دیگه. حتما همینجوری رفتی هر جا نشستی همینه گفتی، اصلا گفتن پاشو برو. نمیدونم. الان مثلا به غرورت بر میخوره خواستگاری کنی؟ نه نمیدونم چی بگم آخه. واقعا نمیدونم. میبازی تو این مرحله. اب نره بباز. یه بار دیگه تلاشتو بکن. نه تلاشی ندارم. نمیکنی؟ با عزتون از زنگ از ژینا استفاده میکنم. زنگ ژینا نمیزنه. چرا نمیزنه؟ چون حرف حق جواب نداره. نه اصلا نمیدونم چی بگم. نمیدونی. خودتو بازنده اعلام میکنی تو این برنامه. بسیار خوب. ژینا کارت جرأت. خب باخت دیگه، یه برنده داره. من دیگه جرأتتو مونده. دیگه من بردم دیگه. تو حقیقتتو بردی، جرأتت مونده هنوز. ببینم چی انتخاب میکنی. خندهایی که کردم الان به سرم نیا. دلیل مجردی حسین هم فهمیدیم. نمیدونم. الهی این چه کاریه؟ چه کارتیه؟ بلند بخون. ازت میخوام یه سیلی بزنی تو صورت مجری. پاشو بیا اینجا ببینم، پاشو. چطور دلت میاد؟ خودت انتخاب کردی، دل من میاد. پاشو بیا ببینم چقدر جرأت داری. نه بابا من بازنده منم. اینجا انصراف نداریم. پشم بیام. آره پاشو بیا ببینم. یه دونه بزن. چه برنامه سختی بود واقعا. بزن آقا با تئاتر بزن. آقا سیلی ما اینجوریه. یه دونه بزن مدل تئاتر همینه. بزن. من بازیگر تئاتر بودم. خب سیلی زیاد هم. خوردم. نه. بزن یه دونه. بزن جرأت حسین نشون بده اون خواستگاری خب مثلا. پاشو وایسا، نشسته که نمیشه که. الهی دورت بگردم. نکن چه کارایی میگی؟ نه دیگه ببین آدم، من خودم بازی کنم. این سوالات رو من بدونم کی ترک کرد. خیلی یه طراح بده، بسیار بی‌رحمانه است. خب بیا. خب. دستم هرجوری خوش باری کلا نه خیلی بعد سوالا. بیا این برد از خواستگاری تو دوستش کنم بهتر بود خوشه. آقا. مرسی بچه‌ها، مرسی. مرسی. خیلی مرسی. عالی. یه استراحتی بکنید. یکم منم مرسی. جای سیلی که خوردم. الهی قرمز شد لیلا. خب به بخش هیجانی برنامه رسیدیم، جایی که مهمونای عزیزمون دیگه مقابل سوالات من نیستن. اینجا شما هستین و طرفدارانتون. 11 تا سوال رو حسین شما جواب میدی و 11 تا سوال رو من انتخاب میکنم از ژینای عزیز میپرسم. بله. یه سوالی کردن که آهنگی هست که با صدای شما خونده شده باشه ولی هیچ وقت بیرون نداده باشینش و فقط برای خودتون باشه. اگر هست آیا روزی اون آهنگ رو بیرون میدین؟ بله. سپاسگزارم از این سوالی که گذاشتین برامون. بله من آهنگ خوندم که تو آرشیوم هست و فکر نمی کنم بدم بیرون. نه ولی خوندم. آره. خانم ملینا پرسیدن که خانم ژینا آیا به گذشته برگردی، به عقب برگردی، بازم همین مسیری که الان رفتی رو طی می‌کنی؟ بله. پشیمونی نداری؟ همین راه هدف رو انتخاب می‌کنی؟ با قاطعیت؟ بسیار هم عالی. آقای استوری. بله. خانم سمانه موسوی عزیز پرسیدن که آقای استوری چرا کار مدلینگ رو ادامه ندادن؟ کار مدلینگ من خودم انجام نمیدم الان، یعنی نمیدادم به خاطر اینکه 2.5 سال درگیر یک مسئله شخصی خانوادگی بودیم، ولی کن کارهای تبلیغاتی رو انجام میدادم. یعنی الان دیگه در مورد فعالیت نداریم؟ در مورد ندارم ولی خب احتمال خیلی زیاد برمیگردم زود. بسیار هم عالی. خانم غزل گفتن که خانم ژینا اگر فقط یک بلیط داشته باشین که به یک کشوری برین و اونجا برای همیشه زندگی کنید، کدوم کشوره؟ ایران. همینجا. هیچ وقت مهاجرت
اصلا و ابدا؟ حتی تو بدترین شرایط؟ شاید به خاطر پسرم، ولی آینده ولی پسرت شاید این کارو بکنی حتما. پس علت شخصی نداره، فقط آینده پسرت. بسیار عالی. حسین جان شما؟ خانم ملینا سلام میکنم و تشکر. آقای استیری عزیز بگید کدوم از خوانندگان دوستان شما هستن الان؟ یه قلبم گذاشتن، سپاسگزارم. دوست عزیز و بزرگوارم هستن شهرام بزرگمهر، آقای رادمهر رادیکس و خب هستن بهروز صفاریان، خیلی هستن. خب بنیامین، اینا کسایی هستن که واقعا شاید همدیگر رو نبینیم، درست، ولی من خیلی دوستشون دارم. خیلی هم عالی. ان شاءالله که همگی موفق باشین. قربانش. خانم سما پرسیدن که یعنی 1% هم همسرتون رو دوست نداشتین؟ نه. به هیچ عنوان. به هیچ عنوان. چه جالب. آفرین به شما. صداقت دارم. خانم سما دوست نداشتن. حسین جان شما؟ خانم المیرا سلام، تشکر میکنم ازشون از این سوال، ولی خب سوال چیزیه. شما قصد ازدواج دارین یا نه؟ با اون فکر نمی‌کنی که که شما دیر کردید توضیح بدن. میگن فکر نمی‌کنی که دیر داره میشه؟ راست میگن دیگه. نمیدونم، باید پیش بیاد دیگه. اینجوری که رفیق خواستگاری؟ نه خب من نمیدونم آخه. ببین آخه نه، یه چیزیه که یه موقع است آدم باید یه حسی داشته باشه واقعا به یه کسی، بعدش هم چیز. اینم خیلی سوال غافل کننده ای بود. ببخشید، مرسی از تقلبت که رسوندی. اینجوری بود خلاصه. بله بسیار عالی. خانمش این سوال خنده‌دار دارم ازم، خودم خندم گرفته، میخوام بخونم. آیدیش هم یه آیدی عجیب غریبیه، MET نمیدونم چیش، فیک. حالا خلاصه بله. خب جواب فیک ها رو نه خنده‌داره، برای خندم، برای خودتون خنده‌تون میگیرم. میگه یه دعانویس خوب سراغ دارم، بیای بری پیشش هرچی مشکل داری حل کنی. اینو آره یکی از پستای خودم کامنت کرده بود، بعد چقدرم لایک گرفت. حتی من تو پیجای دیگه دیدم توییت زده بودم. شماره دعانویس رو می‌خواستم؟ نه کامنتش با مزه بود. آره خیلی پخش شد. اعتقادی داری به این داستان جینا؟ به فال چی؟ فال من خیلی دوست داشتم، خیلی سالای دور، و همیشه هم حالم بد میشد. یعنی بعدش خیلی حالم بد میشد، ولی فقط فان بود برام، ولی باز حالمو بد میکرد. یعنی نه اعتقاد داشته باشم نه ندارم. یعنی الان مطمئنی پیش این دعانویسه نمیخوای بری؟ نه دعانویس که نه، ولی اگه بخوایم الان بگیریم بدم نمیاد. فالگیر اگر بود دایرکت بده به ژینا کلانتری. حسین جان شما؟ میخوام از خانم ویدا مین نمیدونم یه همچی چیزیه، ویدامین دارم میبینم. بله یه انتقادی کنم. خیلی متاسفم برای شما. چی شده؟ به خاطر اینکه نوشته آقای اسی شما با حدیث فولادوند و پرستو ساله همزمان رابطه عشقی داشتین، صحت داره؟ این کامنتو منم دیدم. صحت داره؟ حالا چه میخندید؟ نه خیر، نه با خانم پرستو ساله عزیز، نه خانم حدیث فولادوند عزیز. ایشون دوتا دوست عزیز و قدیمی و صمیمی بنده است فقط. پس از همین تریبون اعلام کردین که تکذیب میکنید دیگه. 100%. و چقدر سوال زشتی پرسیده بودن اصلا. حالا نمیدونم فیکه، حالا عکس دارن، چون عکس دارن. من این میخوام بگم که ببین لیلا جان، این سوالا، این اتفاقا بعضی موقع باعث میشه که ما یه محدودیتایی رو واسه خودمون و حتی فنامون یا بله خیلی پیش میاد بذاریم. یک سری رو به یک سری نسبت میدن که اصلا متاسفانه حالا هر دو طرف دچار مشکل میشن. بعضی ذهن‌ها واقعا مریضه. اصلا حالا اینا که کامنته تو اطرافیان خودمون، تو دنیای واقعی. خب همونا هم پیج میسازن. آره دیگه واقعا مریضه ذهنشون. ژینا جان، فاطمه پرسیده که
نه فاطمه گفته که، یعنی جمله انگار دستوریه، پرسیدنی نیست. ژینا شما 3 بار ازدواج کردی، هر 3 بارم اومدی انکار کردی. تاریخ تولد بچه‌تم به ازدواجت نمیخوره. من خبر دارم که میگم. از کجا خبر داری؟ من نمیدونم، فاطمه است خلاصه. جریان؟ نه جالبه که بعضیا واقعا یه جوری کامنت میذارن انگار که اصلا تو زندگی من بودن. این خیلی بامزه است. بعد خیلی طلبکارانه یا معمولا من جواب نمیدم، ولی حالا اینجا به احترام این برنامه، به احترام حالا بقیه، من 1 بار ازدواج کردم سال 90. حالا بعدش هم که اهورامزدا به دنیا اومد. اصلا قبل از اینکه یعنی قبل از به دنیا اومدن اهورامزدا من دیگه زندگی مشترکی نداشتم. اصلا زندگی میدونید یعنی جدا شدم. حتی من اینو تنها بزرگ کردم این بچه. حالا اینکه پس دنبال کننده های ژینا کلانتری رو بدونن که ژینا 1 بار بیشتر ازدواج نکرده. بله. و 1 پسر داره. تموم شد رفت. 50 تا کامنت این شکلی داشتیم. بفرمایید. 3 بار. بله. خانم ملیکا جهانشاهی، سلام عرض کنم از اینجا بهشون. و آقای استیلی، از خاطراتتون با آرمین توی FM و تتلو میگید. یادم یه مدت خیلی عکستون همه جا با هم پخش شد و چی شده که رابطتون به هم خورده؟ خب این که جوابش تو خودشه دیگه. تتلو که ترکیه بود، رفت، رابطه‌مون به هم نخورده، شون رفته دنبال کارش، یه مدت اونجا بوده. یعنی با امیر تتلو هنوز در ارتباطی شما؟ نه میگم با خیلی دوریم. ببین ما راه ارتباطیمون فکر میکنیم چیه؟ مثلا فقط میتونه یه تلفن باشه. خب شاید کسی تلفنشو عوض بکنه، وقتی هم میره خارج از کشور به ندرت شاید بتونی حالا تلفنشو پیدا کنی، بعدش برای کاری. من که کاری نداشتم، ایشون خب کارهای خودشو داره انجام میده. خب بله. ولی آرمینو خب من خیلی وقت ندیدمش، ولی خیلی خوشحالم براش. تبریک بهش میگم که مجوز تو بالاخره گرفتی و کنسرتاتو داری میذاری و آرزو موفقیت براش میکنم. اصلا هم هیچ مشکلی ما با هم نداریم. ژینا، سمیرا پرسیده که اینطور که من قبلا شنیده بودم ژینا سال 82 دچار افسردگی شدید شده و 3 بار خودکشی کرده. حقیقت داره؟ از کجا شنیده؟ اینا همه شنیدن. از کجا فکر واقعا کنم یه نفر 10 بار رو رفته سوالا رو پرسیده و هجه. ولی خب حالا یه جواب واضحی بدین که اصلا تا حالا خودکشی کردی؟ بهش فکر کردی؟ آره 1 بار. خب انجامش دادی؟ خب گفته چند بار؟ 3 بار. این خبر داشته 3 بار. کلا رو 3 همه. آره تو همون سالی که ایشون داره میگه، آره. همون سالا. بعد پشیمون نیستی از کاری که نه خب یه کار خیلی واقعا احساسی طوری بوده. اون لحظه تون اینطوری فکر کردی که فکر می‌کنی به زندگی خاتمه بدی. لوس بازی بوده بیشتر فکر کنم. اصلا همه داشتن وقتی فکر می‌کنی بهش چقدر کار بی‌معنی. خب پس الان پشیمونی دیگه. اون موقع اشتباه کردی دیگه. اگه الان بود با عقل الان این کار انجام نمیدادی. نه هیچ وقت انجام نمیدادی. بسیار عالی. حسین جان شما؟ به خانم دنیا 734 سلام عرض میکنم. من قریب به 20 سال حسین استیلی رو ندیدم، یعنی آهنگ و کلیپی ازش ندیدم، یعنی از بعد از ایران میوزیک. لامصب هنوز هم مثل اون موقع است. نمیدونم یعنی خب باید چطوری باشه من نمیدونم والا. نمیدونم طرفدار شما. نمیدونم من حالا جواب قانع من نمیدونم الان باید تشکر بکنم یا این هنوزم مثل اون موقع است. از چه لحاظ گفته نمیدونم. تعریفی بوده فکر کنم حالا چیز دیگه لایف استایل میگه فکر کنم. به هر حال خیلی تشکر میکنم ازتون بابت این کامنتی که دادین. مرسی. خانم ژینا جانم. خانم نگار گفته که چی نوشتنشون چقدرم غلط املایی دارن. ژینا کلانتری به اسم ستاره حساسیت داره و هر جا که این اسمو ببینه آدمو بلاک میکنه. نه
اتفاقا من اسم ستاره رو خیلی دوست دارم. اصلا اتفاق نیفتاد که نه، چون یه اسم خیلی اصیل و قدیمیه. خیلی اصلا دوست مگه دارم. ستاره جریان خاصی داری که شما نه. مثلا بخواید بگاه کنی؟ نه به هیچ عنوان. پس اصلا دروغی بیش نیستیم. مثل دروغای دیگه. بسیار. حسین جون شما؟ خانم غزال مهرابفر، سلام عرض میکنم بهشون، مرسی از کامنتشون. آقای اسیری راست میگن شما باعث شدی آلبوم مهدی مقدم جا بمونه و ممنوع کار بشه؟ اوه. یعنی چی؟ یعنی که شما باعث شدی که مثلا برای یکی بزنی که آلبوم خودت بره بالا، یه خواننده دیگه جا بمونه. نه اصلا ربطی نداره. اصلا تا حالا اصلا آلبوم همزمانی با مهدی مقدم داشتی شما؟ اصلا من خیلی جلوتر از مهدی مقدم آلبومم اومده جلو، بعدش مهدی مقدم اومد، بعدش فرزاد فرزین اومد، اینجوری به ترتیب. و من اولین کلیپی که دادم توی ایران میوزیک اینجوری رفتیم جلو. آلبوم خیلی خونسردی مهدی مقدم، من قبل از اون آلبوم نمک نداره دستم من 2 سال جلوتر آلبوم داده بودم بیرون. چجوری میشه من بخوام؟ این خبرها کجا میاد؟ نمیدونم. یعنی اینا کجا میرن این چیزا رو پیدا میکنن؟ حتی خب دیگه بخش آزاده. اتفاقا من با مهدی همیشه رابطم خوب بوده، همیشه هم هست. اتفاقا رابطه خیلی خوبی هم داریم با مهدی، ولی خب دیر به دیر هم دیگر میبینیم. همین. بسیار هم عالی. خانم ژینا، الهام پرسیده که اگر ازت بخوام یک آهنگی رو نام ببری که هر وقت از لحاظ احساسی به طرف مقابلت فکر می‌کنی تو ذهنت زمزمه می‌کنی، اون کدوم آهنگ از کدوم خواننده است؟ مثلا یه خواننده‌ای که دوستش داری معمولاً آهنگش رو زمزمه می‌کنی. هدیه سیاوش قمیشی، وقتی دستام خالی باشه. وقتی باشم عاشق تو، غیر دل چیزی ندارم که بدونم داری. به به، خیلی هم خوش سر برم. خب اینم جواب خانم الهام. بفرمایید حسین جان. خانم ستاره ارجمند 70، آقای اسیری کدوم رفیقتون تا حالا زیرابتون رو زده تو خواننده ها؟ خیلی ها. خیلی که نشد جواب. یه جواب خیلی ها دیگه. خب بر ما هم خیلی ها. خب چی باید بگم؟ مثلا بگو آره تو سال فلان یه چیزی ببین چه بله جواب در میده. همون سال دهه 80 مخصوصا که خیلی به هر حال من فعالیتم بیشتر بود، بسیار بسیار زدن و برای پرشون هم گرفت پرمون. ولی خب الان فعالیت میکنم؟ آره. موفقم؟ نه. خب خانم مجوان پرسیده که خانم ژینا، از 1 سالی به بعد شما اعتیاد پیدا کردی، حالا نمیدونم به چی، کوکائین و 3 نقطه. آیا دلیل خاصی داشته و اینکه چند تا عمل جراحی زیبایی انجام دادین؟ از 1 سالی به بعد، دقیقاً از چه سالی نگفتن؟ نه آخه خیلی از 1 سالی به بعد، یه خیلی پیش به قوله. عمل زیبایی رو من حالا خیلی اینو شنیدم که میگن عملی صورتش یا نه. عمل زیبایی که داشتم دقیقاً تو 17 سالگی بود که هنوز 18 سالم نشده بود. به دکتر یعنی سنمو زیاد گفتم. چه عمل کن؟ بینی بود. بله. عمل دیگه ای نداشتم رو صورتم. یعنی جراحی زیبایی دیگه انجام ندادی؟ هیچ جراحی. بعد حتی ترمیمم باید برم دیگه نرفتم. بعد اعتیاد چی؟ مثلا اعتیاد که میگن نه چیزی بوده؟ همچین چیزی بوده؟ کوکائین حالا 3 نقطه‌ای کهشون باشه؟ کوکائین نه یعنی چیز دیگه بوده؟ میگه کوکائین یه جوری گفت کوکائین این خوب بوده. چیزای دیگه بوده، کوکائین نبوده؟ خب اعتیاد من سیگار میکشم. سیگار مجازه. اعتیاد کردم مثل همون قلیون خودمون. نه دیگه کوکائین نه عزیزم واقعا. خب اینا که خبر داشته در وسعمون نیستش. آره واقعا خیلی خرجش بالاست. آها گرونه. اگه ممنوع کار نبودیم اون زمانی که ممنوع کار بودیم پولامون خرج چیز دیگه کردیم. خب بریم. حالا بعد آموزی هم داره، این در حد یک مزاح و شوخی همچین چیزی داریم میگیم و یا نه اصلا هر گونه استفاده. آخه این بخوای نخوای واسه هنرمندا 1000 تا انگ میبندن، اینم یکیشه. حالا همه هم که انگ نمیبندن دیگه، شما که در جریانید.
خب آقا میگه می بخور، من اگر باده خورم باده فروشم، باده پرستم. به تو چه؟ ببخشید به شما نه. هر کسی زندگی شخصی خودشو داره، یه خود یاد بگیریم زیاد سرک نکشیم تو زندگی دیگه وقتی یک هنرمند میاد زندگیش رو به نمایش میذاره این اجازه رو به مردم میده حسین. آخه ببین زندگی هنریشو به نمایش مردم میذاره، زندگی شخصی رو هم به نمایش میذاره. چرا؟ خب خیلی قشنگتره. من اینو همیشه میگم در حد همون پست یا استوری سوال باشه، کنجکاوی باشه، در وقتی که در همون حده و من خودمو میگم بیشتر از اون نمیخوام چیزی رو توضیح بدم و ندادم تو 2000 خورده ای پست. درست. خب پس یعنی توضیح نیست اصلا. این تا ابد این سوالای تکرار شه پس این دلیل هم برای این نیست که حق با کس دیگه یا حق با تو نیست. نه نمیخوای جواب بدی. نمیخوام جواب بدم و کسی که میبینه تو این همه سال وقتی هیچ اثری نیست، حالا از مثلا جواب سوالش دیگه هی تکرار این، من تا ابدم همینم دیگه، تصمیمم عوض نمیشه. واقعا خیلی این کار واقعا بیخوره، اصرار روی یه قضیه. آره خودت شده بازیگری رو خیلی دوست داشته باشی و دوست داری بدونی تو زندگی شخصیش چی می‌گذره یا هنرمندی اصلا ورزشکاری؟ اصلا واقعا اهمیتی نداره. من نمیدونم دلیل کنجکاوی بعضیا رو یا اینکه انقدر فنن، این واقعا درک نمی‌کنم. مثلا من سیاوش قمیشی رو خیلی دوست دارم ولی اصلا اهمیتی برام نداره چند تا زن گرفته، دوست دخترش کیه یا زندگی شخصیش. من صداش رو دوست دارم، آهنگاش رو دوست دارم، خاطره دارم با آهنگاش از بچگی. حالا به من واقعا ربطی نداره، هیچ تأثیری هم تو علاقه من به کاراش نداره زندگیش، حالا بفهمم چی کار است. یا خانم فائقه آتشین فرق نداره، میدونی؟ حالا یعنی کنکاش هم نکردی سوالو ببینی تو زندگی مگه میشه؟ اهمیتی نداره واقعا. داره جذاب هم نبوده برات؟ نه بدونی اون کسی که خیلی دوستش داری تو زندگی شخصیش چرا؟ مثلا آهنگ فرنگیس وقتی قصه‌شو شنیدم، حالا داستانش شد جذاب بود ولی در همون حد برای همون آهنگ، نه دیگه بیشتر واقعا نمیدونم چرا اینجوریه. البته تا بوده همین بوده ها، یعنی همیشه همین بود، نه تنها در ایران، در همه جای جهان همینه که همیشه مردم دوست دارن بدون تو زندگی سلبریتی هاشون چی میگذره. خب بفرمایید. اینو لطفا دیگه نپرسین بعد از این همه سال. آیا شما عاشق خانم پرستو صالحی بودید؟ خانم سالی پرسیدن. خب یه کار میکنن که یه کسی که یه لطفی میکنه میاد توی یه کلیپی بازی میکنه یا حالا هر چیزی که هستش یه کار میکنه که دیگه دفعه بعد این کار رو انجام نده. یعنی حالت جبهه‌گیری دارن در مورد این موضوع. نه دیگه میبینین هزار تا انگ میبندن بهشون، همه چی رو احساسی میکنن. اینطوریه که اگر کسی مقابل کسی بازی کنه، حالا به هر شکلی تو فیلم نمیدونم تو آهنگ، فکر میکنن که این رابطه احساسی وجود داره بین این. ولی در مورد خانم صالحی خواهش میکنم دیگه از این کامنت ها نذارین. این بنده خدا یه لطفی کردن تو اون تایم اومدن در کلیپ ما بازی کردن، از همینجا هم خیلی تشکر میکنم ازشون. پس یک بار برای همیشه به این سوال آره دیگه اینقدر طولش نداره، بعد از فکر کنم 83 تا الان که چقدر میشه؟ چندی سال میشه؟ 19 سال. 19 سال دنبال چی هستن واقعا؟ من نمیدونم. بسیار عالی. ژینا جان حدود 300 تا سوال داری که مفهوم همش یکیه. بله. و بعضیش رو اصلا نمیشه خون. بله. به طور کلی جامعه یک نفر سوال کرده که این داستانو و خانم بهاره میگه خیانت کردی یا خیانت دیدی؟ یه جواب. هیچ کدوم. هیچ کدوم. یه چیز متقابل با احترام بوده. هنوزم هست. بله. و تا ابد خواهد موند. بله. پس نه خیانت کردی به کسی شما، نه کسی به شما خیانت کرده. دقیقاً. روال عادی زندگی پیش رفته با توجه به شرایطتون. یه چیزی به اسم تقدیر. به اسم تقدیر. تصمیم نبوده. تصمیم تو نبوده؟ نه. تقدیر بوده. شرایط بوده. شرایط. خب این یه جواب کلی و تمامه. حالا یه جواب کلی و تمام. پس همه چیز با احترام و عشق و بر مبنای تقدیر. بله. الهی شکر. بله خدا قبول کنه. باورت نمیشه
شمردم حسین به خدا 300 تا کامنت که ته مفهوم رو من جمع کردم دیدم یه خانم اینجوری پرسیده دیگه نهایتا اینطوری. پس ژینا کلانتری، طرفدارهای ژینا برای اولین بار و آخرین بار خانم ژینا اعلام کردن که نه خیانت دیدن نه خیانت کردند. هر چیزی که بوده بر مبنای عشق و احترام بوده، هست و خواهد بود. پس شایعه، قضاوت، تهمت شایسته زندگی هنرمندامون نیست و یاد بگیریم که در جایگاهی باشیم که به یک انسان با دریچه دید مثبت نگاه کنیم و تا توی زندگی کسی نیستیم به جای کسی تصمیم نگیریم. یه جمله معروفی هست میگه هر کسی توی زندگیش یه فصلی داره که دوست نداره اونو با صدای بلند بخونه و اون به همه ما مربوط نیست. هر کسی به خودش مربوطه. مرسی ژینا جان. عزیز دلی. حسین سوال آخر. شما موندی 11 خانم شیما کیانی 66 سلام عرض میکنم و مرسی از این کامنتشون. آقای استیری چرا ممنوع کار شدن در صورتی که خیلی ها نبودن و یهو ظهور کردن جای ایشون؟ بقیه‌شو دیگه ننوشت. حسین جان خیلی مفید و مختصر توضیح بده وقت برنامه یه مقدار. بله خب من یه خورده تو لابلای صحبتاتونم اشاره کردم به این موضوع. منتها اینکه از اون تایمی که به هر حال اومدن و اون دولتی که گفتم خدمتتون دولت آقای احمدی نژاد با استراتژیکای خودشون تو اون زمان اومدن ایران موزیک و MITV رو جمع کردن، من یه مقدار نسبت به این قضیه دلسرد شدم چون خیلی زحمت کشیدیم برای اون کانال، اون شبکه و مجوزش هم در اون برهه داده بودن و خیلی هم خوب بچهای ایران هم داشتن دیده می شدن دیگه. حداقل خوبی این قضیه این بود که به کانال‌های اون سمت آب چیز نمی شدن، حداقل کشیده نمی شدن یا خیلی جاهای دیگه یا رفتن به اونجا یا کارهایی که علیرغم میل باطنیشون بود. ولی که این اتفاق متاسفانه افتاد و ما هم رفتیم جزء اون ممنوع کارا. خب خیلی رفتن، تو سال 90 بود رفتیم و حالا به شد مجوز داده، ولی خب من همچنان کاری انجام ندادم به خاطر اینکه ما تولید محتوا رو خودمون هم میتونیم انجام بدیم ولی پخش مهمه. این اینستاگرام با این وضعیتی که راه انداختن بابت تبلیغات تا یه آهنگ ترند بشه به قول معروف بترکونه، این خیلی مسخره است. پایان شب سیاه سفید است حسین جان. امیدوارم. بچه‌ها خیلی خوش اومدین. خیلی ازتون ممنونم. مرسی که با صبوری جواب دادین به جز اون سیلیه که به من زدی. الهی. ولی عذرخواهی میکنم اگر یه مقدار برنامه یه جایی چالش برانگیز بود. مدل برنامه این بود، هیچ جبهه‌گیری خاصی نبود و ما همه مردم درون من جمع شده بودن و من بازتاب مردم و سوالات اونها از شما بودم. چیزی که شاید سالها اتفاق نیفتاده برای شما، همطور برای شما که الان دیگه ما یه جمع‌بندی کامل کردیم و به مردم اعلام کردیم. خب میرسیم به بخش خوب برنامه. اول از همه از یکی از هنرمندهای خوبمون، یک خانم بسیار جوان و هنرمند که طراحی و نقاشیاشون حرف نداره و برای شما یه هدیه‌ای در نظر گرفتن. یعنی تا گفتیم مهمون شما این با عشق دستشون دادن این کار رو 4 روزه انجام دادن و خیلی کار سختیه. سرکار خانم مریم موسوی از طراح و نقاشای خوبی که برای شما چهره خودتون و عزیزانتون رو به تصویر کشیدن. ای جانم. اهورای عزیز. ای جانم مرسی. به خیلی سپاسگزارم، ممنونم، متشکرم، مرسی. خیلی ممنون. زنده باشید. ممنون خانم موسوی، خیلی زحمت مرسی از قلم زیباتون. ان شاءالله که همیشه برقرار باشید. خیلی. هیچ کس منو دوست نداره، یه دونه عکس، یه دونه درده خیلی ممنون. بله مرسی. خیلی زیبا. هنرشون حرف نداره، خیلی ظریف. از یکی از اسپانسرهای خوب برنامه جواهری آقای حیدریان عزیز
تشکر میکنیم که هدایای ارزشمندی رو برای مهمونهای عزیز ما با لوگوی برنامه در قالب شمش و یک پلاک گردنی برای شما تهیه کردن. خیلی هم خوشگله، حالا خودتون میبینید. تشکر میکنیم، امیدوارم که به شادی استفاده کنید. ژینای عزیزم خدمت شما، حسین عزیزم خیلی ممنون، خدمت خیلی شما. ممنون، متشکرم. خیلی ممنون. مرسی. خیلی خوشحال تشکر شدیم میکنم از حضورتون. جواهری آقای حیدریان، گالری بله گالری آقای حیدریان. لوگوشه. سپاسگزارم، مرسی از این. خیلی خوش آمدید. 11 واقعا برنامه بسیار جدید و نیوی بود. منم 7-8 سال بود فکر کنم اصلا مصاحبه چیزی نداشتم و تو برنامه حضور نداشتم. مرسی از ممنون از دعوتت. حضورتون، خیلی خوشحال شدم. ممنون از بینندگان عزیز که تا این لحظه به تماشای برنامه نشستن و یه بای بای با هم بریم ستایی. دستان پره. لعنت به این تهران زیبا که هر کجاش خاطره داری، با یه خیابون قدیمی مثل شبای لال زاری. با این همه خاطره با هم چند تا سیگار باید تموم کرد. بغض شب نبودن تو توی کدوم کافه حروم کرد. به زخمی که مونده رو قلبم بگم ببخشید آخریشه. بیرونه کردی هرچی ساختم چیزی دیگه درست نمیشه. به زخمی که مونده رو قلبم بگم ببخشید آخریشه. بیرونه کردی هرچی ساختم چیزی دیگه درست نمیشه.